رب اشرح لي صدري ويسر لي امری واحلل عقدة من لسانی یفقه قولی. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بیننده عزیز و گرامی، خدا را شکر میگویم که امروز هم در خدمت شما ملت و مردم عزیزم قرار دارم و خدا کنه طول این ساعتی که در خدمت شما هستیم توانیم ناگفته ها و آن حالت و آن کم و کاسی هایی که در وطن ما و شما در داخل کشور انجام گرفته ایستاده است ولی ملت و مردم از آن بیشتر آگاه نیستند، در حالتی که تمام مردم باور کنید در انتظار فرج و آزادی هستند و هیچ نفری نیست که ننویسند و یک بار نپرسند که حضرت هیچی نزدیک قریب شده است، هیچی جانش برآمد، هیچی چگون گپ شد. این همین وضعیت ها، این همین حالت ها باور کنید برای ما هر دقیقه و ثانیه مردم می نویسند. این دلالت از همان میکند که مردم دیگر خسته از این رژیمی واقعا هم منحوس و خوناشام و ظالم و دیکتاتوری که ملت و مردم طول حدود 34 سال شد در زیر سلطه و اداره و اراده که مردم نیست بالای آنها، نمیخواهند آنها را، ولی محتمل و بالای آنها کوشش میکنند که حکومت ظالمانه خود را جایگزین کنند. خوب بیننده عزیز و گرامی، آن چیزی که باید ما و شما آگاهی داشته باشیم همان گپی که ما در مورد و در قضیه امام علی رحمانوف گفته بودیم، حالا هم در آن قضیه استوار ایستاده ایم و هیچ تغییرات در وضعیت و حالت امام علی رحمانوف به شکل کلی دیده نشده است. چرا؟ چون که رحمانوف وضعیتش نامعلوم است، واقعا هم از نامعلوم کردن نامعلوم تر است. ورسیه های گوناگون در مورد سلامتی رحمانوف و در مورد در کجا بودن او زیاد میانی مردم رد و بدل شده ایستاده است. حتی از مقامات قدرتی چند گنرال هم صحبت کردند، چند نفران بالا رتبه از داخل حکومت رحمانوف صحبت داشتیم و سردرگمی آنها واقعا بیشتر است. چون که وقتی میپرسیم در یگان جلسه همین ماه ینور دیدهش بوده خودت اشتراک کرده در اونجا کردم، وقتی میگم مردک باره گبزه بعد در کار نیست خیلی چی در کاره، یعنی منظور همی است که کسی صحت سلامت دیدگیش نیست ایره. حتی الله شاهد است از همون یکم ینور وقتی فرمان خانی را من دیدم گفتم که امام علی رحمانوف از سال 1993 تا سال 2025 در یکم ینور یک قرار رحمانوف و یک نفر پیدا کنه اگر هر چیزی که میگه بگه. یعنی امام علی رحمانوف از یکم ینور فرمان صادر میکند برای فروغ صبح دانایی کتاب است، نمیدونم برای چند تا مسائل دیگر، یعنی که از حساب دولت پول جدا کرده شود. همون حالت های بیماری و کسلیش بود. امام علی رحمانوف همیشه پس از نیمه دوم ماه ینور، یعنی پس از 20 ماه ینور، از 18 هم گاه 20 19 هم و اینا میدیدیم، یعنی که شروع میکرد به گرفتن بعضی حالت ها. از 28 هم شروع کردگی از ینور در وظیفه از وظیفه خالی کردن، ولی این دفعه کاملا بر وقت، یعنی آغاز دهه دوم ماه ینور شروع کرد به فرمان صادر کردن. چون که واقعا وضعیتش خیلی بد بود، چون ماه اپریل نیست، یعنی ماه می نیست که ما بگیم که یک ماه مقرری عادی است و رحمانوف در ماه اپریل می یگان کار مهمی ندارد، یعنی که یک چیزی عادی است. نه، ماه ینور بود و بیماریش هم بد وضعیت و بد حالت در آمد قرار گرفت که دیگه نمیتونست که این مسئله را روپوش کنه. وقتی بیماری و همون وضعیت بدش وخیمتر شدن گرفت، در حال از همون یکم ینور شروع کرد به فرمان صبحی فروغ صبح دانایی کتاب است دیگه که گویا که مردن مردم از تعلیم دادن از وزارت معارف. رحمانوف بسیار که در فکر ملت است که یکم ینور روز استراحتی تمامی، یعنی که رحمانوف و خانواده‌اش و تمام دولت است، از روز عید قربان رمضان ده یکم ینور بسیار جشن میگیرن. همتون شاهدید که شب سال نو چی گپ بود و چی حالت شد و چی وضعیت شد. یعنی همه اینها دلالت بر وضعیت بد رحمانوف در ماه همین ینور، آغاز ان شاء الله سقوط این خوب بیننده عزیز گرامی، ما
چنین وضعیت و چنین حالت ها را در وقت یعنی که سالهای گذشته بعضی از حالتهای بود 10 روز گم میشد، 15 روز گم میشد، خوب باز سر و صداهای یعنی که بلند میشدند، خوب دیگر باز سر کلش پیدا میشد. ولی حالا عجایباتش در اینجا است که یگان خبرگزاری رسمی یعنی که دیگه در قضیه رحمانوف نمی نویسه، مفتونی همون فرمانهای دروغی رحمانوف و همون برآمدی دروغین رحمانوف شدگی هستند، خب میکنن، یگان گپ نمیزنن، در تمام مسائل صحبت میکنن، ولی در مسئله یعنی که رحمانوف کجاست اصلا صحبت نمیکنن. چرا؟ چون من فریب کرده ایستن مردم و گویا این که یک جلسه گذران در روزی ما برنامه همین منبر مهاجر میگذرانیم یا اعلانش میمونیم، در حال میبینی که سحر صبحش قطعی رحمانوف گویا فرمان برآورد یا که ملاقات داشت با یعنی مسئولین در مورد مواد مخدر. انا اینها هستند که یعنی مردم با وضعیت‌های بد آورده گرفتار کردند که تا امروز یعنی یگان رسانه هایی که مستقل باشند در قضیه کجا بودن رحمانوف گفت و گپ داشته باشند من واقعا ندیده ایستم. برای چی؟ به خاطر اینکه یعنی مردم رسانه هایی که هستند باید در قضیه یعنی که پرسش کنن، یک نظرسنجی ها گذرانن، یعنی که وضعیت حالت تفحص کنن تا اینکه از کجا بودن رحمانوف آگاه شوند. ولی اصلا میبینیم در فکری کجا بودن رحمانوف نیستن. ولی یگانه افرادی که هر روز میپرسند مهاجران کاری از قزاقستان که هر روز با بدترین وضعیت که دیروز بود 3 نفر، یک تاش تولد 79، یک تاش تولد 2005، یک تاش 88 واقعا هم به غوره مرگ شدن در قزاقستان که یعنی که پاسپورتشون در دست من هست، و مهاجران تاجیک دیگری که در روسیه هستند و در دیگر کشورها، برادران در آلمان هستند، بعضیش واقعا زنگ میزنن الله ایشون راضی باشد، فقط وضعیت رحمانوف میپرسن که یعنی که چی گپ است. همین قدر زیاد مردم یعنی که در همین کار در گلوش آمادگی است و بعضیش که نفسگیر شدگی است که معلوم است، و بعضی دیگر در عموم کار دیگر به استخوان این ملت تاثیر کردگی است که دیگر همین مردم منتظری مرگ و جان برای این خبیث هستند. هر روز از الله دعا دارن. چندین نفر از مکه در شب 15 ماه شعبان، خوبه که برای مردم ما گفته همون چی که زیاد احتمالات زیاد در قضیه های یعنی که شب 15 ماه شعبان دارن، در نیمه ماه شعبان دعا کردند، یعنی که از مسجد نبوی زنگ زدن، گروه مردم دعا میکنن الله رحمانوف هر چیزی تر جان بگی، الله ما را از ظلم خلاص کن. یعنی واقعا این ملت، این مردم اگر بست فکر کنه که یعنی که هیچ کس در این مسئله فکر نمیکنه، نه مردم داخل به داخل فکر داره، ولی از جهت ترس و وحشتی که بالای این مردم آورده از رحمانوف، یعنی مردم به یک حالتی دادگی است. از این طرف وزارت کارهای داخلیش مردم تهدید داره با همون ماده یعنی که ازاح با همون شرح یا که ماده 307 پاپولارنی که انشاءالله این ماده 307 این ملت حتما بر بالای اویله رحمانوف ماده های از جنایت هایی که انجام دادگی هستند از این ماده 307 که این یک ماده دروغین است بیشتر بالای این خانواده پلید زده می شود تا اینکه از وضعیت و حالت مردمی که زندانیشون کردن و وضعیت های بد گرفتارشون کردن، یعنی این روز بر سر این عائله خواهد آمد. و بعضی ها در قضیه امام علی رحمانوف چندین نظرهای گوناگون از بعضی از لیپنود کردن مقامات ها البته به ما رسیدگی است، منظور که از چند سمت خودشون بعضش مخصوص زنگ میزنن تا اینکه فکری ما را به دیگر طرف کنن. این یک است. و دیگر مسئلهش همون مسئله کازارموی پلاژینیا یا حالت کازارموی که در تاجیکستان در تمام منطقه هاش فعلا رفته ایستاده است، دلالت از یعنی که بعضی ها گویا فکر کرده ایستند که مسئله زندان خوجند مخصوص تشکیل کردن تا اینکه وقتی بپرسن چی گپ است باید بگن که همون کازارم را برای زندانی یعنی که سوخت انجام دادگیان تا مردم بگن که ها مسئله چپه در یعنی که زندان شده بوده است، در حالی که همه زندانی‌ها را اگر رحمانوف در داخل زندان بکشه هیچ تأثیر برای
یعنی که حکومت رحمانوف ندارد و اصلا یگان مدخل یعنی که کیفیت این ملت این مردم از این نمیفهمد. ولی رحمانوف با وضعیت دیگری که ما را خبر کرده ایستند همین از گپی یعنی که مردم و بعضی از مقامات که اولش با خطای بردن به خاطر تبابت و این یعنی که درست است، ما این قبول داریم. برای چی؟ به خاطر اینکه خطای میتواند یک منطقه باشد که اون چی است؟ اون منطقه یعنی برای رحمانوف دیکتاتور یعنی جای امن و جای پناه باشد تا بتواند که در اونجا چون هم شهرک روز کردگی هست رحمانوف با اویلش که زندگانی اویلش بعد از این که سقوط رژیم شد و یگان گپ شد هر یک کدومش آزاده براستی خودش، رستم براستی خودش، امام علی براستی خودش، همه اینا یعنی که خانه‌های خودشون یا ویلج مخصوص یعنی که اسماعیل زاهر و فیروزه و تخمینه و پروینه و رخشانه و همش برای خودشون یک همون خانه خریدگی آماده کردگی یک ویلج یا یک قشلاق شهر مخصوص امام رحمانوف قطعی فرزنداش معین کردگی راست کردگی یعنی موندگی هستند که این دلالت بر چی میکنه؟ دلالت بر همون وضعیت و فروریزی و فروپاشی حالتی که امکانی بر سر عائله رحمانوف بیاد و این 100% بیشتر از چند جای دیگه برای ما گفتگی هستند که ما یعنی که در اون مسائل باور نداریم. مثلا آلمان میگن که ما باور نداریم که رحمانوف با آلمان بیاید و مردش از اینجا برن یا اینکه یعنی وضعیت و حالت شود که مخالفان در اروپا بیشتر و از وفات و از مرگ رحمانوف تیزتر امکان خبردار شدنش است. ولی خطای یا چین منطقه است که اگر رحمانوف یعنی که هر چی که بمب را و همینطور دروغ را با پگاه میبینی که پیشوای ملت با یعنی وزیران داخله و امنیت و شورای امنیت دیدار و صحبت و گفتگو نمود، گفته با یه نواره که دیگر را میبرارن تمام مردم با 10 روز دیگه خواب میکنن، با دیگه میگذره با یک همون سال نو گذشتگی را رمضان شم میارن معین میکنن میمونن. امام علی رحمانوف گویا که تبریکات رمضانی را برای مردم کرده است. اگر امسال بر خلاف سالهای دیگر رحمانوف میکرد اگر رستم تبریک کنه خوب دیگه پس معلوم میشه که دیگه یگان شک و شبهه باقی نمیمونه. خوبه که تو نوروز اولی خیلی وقت زیاد است میتوند که در نوروز رستم هم تبریک کند، ولی مهم این است که امام علی رحمانوف کجاست و چرا اینها با این دروغ پراکنی ها و مردم با مغالطه انداختن میخوان فریب کنن، میخوان که یک نوارهای دروغین بگذارن، میخوان فرمان هایی که اصلا رحمانوف نخوانده است ندیده استش ولی فرمان ها صادر شدن میگیرن. این وزیرهایی که گذاشته شدن و این افرادی که فعلا با مقام های چی مثلا نصرت الله سلیم زاده و چی دیگه هر نفری که با مقام ها رسیدگن این فرمان امام علی رحمانوف نیست، این فرمان آزاده هست و هر افرادی که فعلا از نامی ماه ینور انتخاب شدگی هستند اینها غیر قانونی هستند، چون که امام علی رحمانوف در فرمان های اینها امضا کردگی نیست و در فرمان های اینها آزاده رحمان امضا کردگی است. اصلا هیچ ارتباط با کی با امام علی رحمانوف در فرمانهاش ندارد. پس این دلالت بر آن میکند که افراد غیر قانونی و غیر اینکه از رحمانوف اصلی یعنی که امضا یا فرمانی صادر شده باشد. خب این مسئله حکومت غیر لگیتیمی و قانونی رحمانوف خودش خیلی که حکومتش غیر قانونی است و افراد جدیدی که با وظیفه ها یعنی که تعیین شدگی هستند اینها را یعنی دیکتاتورا به رحمش بدن در حالت احتضار مرگم در حالت که در درونی اگر مردگی باشد در درونی یعنی مرازل که خواه در درونی نمیدونم کدام خلدلی که موندگیشان پدنالتانه که ایتانش فرمان دودیستن استانش تبریک دارن استانش برخرمون کرده هستن استانش گویا در مجلس اشتراک کیس از رحمانوف یعنی همه اینها یعنی از این دیکتاتوری به رحم دیگه یگان کس خبر دارد که یا آدم در حالت مرگش یا که در حالتی که مردگی است فرمان صادر کنه و در وظیفه بمونه از وظیفه بگیره و دیگر کارهای دیگر برقیه های شادباش و برقیه های تسلیت و کشورهای گوناگون دیگر روان کنه. خب این هم از همون یعنی دیکتاتوری بدمور بودن و زاغی بدمور بودنش دلالت میکنه. خب این قضیه دیگر بیننده عزیز و گرامی حالا هم برای ما پوشیده هست
ولی در قضیه اس اس بعضی معلومات های بیشتر داریم. خب یتیموف کرده فهمیدیه، شناختیش کیه؟ خوب شناختیش کیه کرده؟ یعنی که خلاص دیگه همه خود گفتم ایره خود یتیموف فهمید تمام، یعنی تنها یتیموف میفهمه که من چی گفته ایسم. خب دیگه نمی خیلی بفهم که چه خیلی نزدیکیم بته، یعنی ایشان باید یتیموف خوب بفهمه و خوب بدونه که چگونه کارها میشوند و در کجا قرار دارد، در کدام حالت قرار دارد و وضعیتش به کدام شکل هست. و خب دیگر خداوند وضعیت از این بدتر کنه یتیموف که اینقدر این ملت مردم به وضعیت‌های بد گرفتار کردی. خیر دیگر اکنون امیدوارم که انشاءالله فهمید و میدوند که در کدام وضعیت، در کدام حالت یعنی که یتیموف قرار دارد و رحمانوف هم هر دش یک جایه در یک وضعیت غیر مقرری که انسان داشته باشد قرار دارند که الله هر دشه و همون فیدر که اسفل من النار انتقال تیاد این ملت از چنگال این ظالمان بدمور نجات بدهد. خب در قضیه چنانه که در آغاز یک اشاره کردم، زندان خوجند البته طبق معلومات های رسیده 15 نفر و یک نفر گفتی دیگر 12 نفر کشته شدند در این زندان و ما وقتی که زیاد تفحص کردیم و قضیه را جستجو کردیم که با کدام شکل است، یعنی که و فهمیدیم که این در همون زونه که زندانی ها هستند امکان ندارد که در اونجا سلاح آتشفشان وارد کرده شود در دست دوباکو باشد. اون بیرون از سیطره همون زندان است. میدونند که سلاح اگر در دست هر نفر باشد از دست اون گرفته می شود و همون خاطر یعنی که ورسیه هایی که درست کرده هستند ورسیه ها همش ورسیه های ما مناسب شون نمیدونیم، ولی مهم که زندانی ها خوب کشته شدند از تاریخ 31 بعضی ها میگن تاریخ 29 تا شدگی است و همین شکل یعنی قضیه را به همین شکل بیان کرده ایستادن. بعضیش 31 میگن، بعضیش 29 میگن، یعنی همین وضعیت به همین شکل ادامه دارد. اینها همش نمایانگری چی هستند؟ نمایانگری همون هستند که میگن بعد از برنامه‌ای که انجام دادید شما رحمانوف کجاست بسیاری بعد سخت قپیدید، خصوصا که وقتی که همون قواهای انتظامی یا کازارم پلاژنی در دوشنبه و ختلان و بعضی از منطقه ها هست، اینها به خاطر این که سوال ها زیاد نشود باید که بکشن یگان کسه و در قضیه سوخت من بر وقت خبرتون کردگی بودم که ولی دغرم می شود، در سوخت می شود، یعنی اینا نیزبیج است. برای چی؟ به خاطر این که باید اینها خون تاجیک بریزن. انا که وقتی که خون تاجیک که ریختن باز هم حالتهای کازارمایی اعلان میکنن، حالتهای اضطراری و چپه و دیگر سلاح به دستای رحمانوف در کوچه ها میگردن و مردم میگن او به خاطر همون است، ولی در اصل این برای اون یعنی که یگان گپ شدگی نیست. مردم کشتگی اند دیگه، برای چی در کوچه ها میبروی مردم یعنی که با سلاح نگاه میکنی؟ دیگه برای رحمانوف است. مردم شما مسئله زندان یا اینکه مسئله انتشار قواهای انتظامی یا قواهای مسلح رحمانوف در کوچه ها، در مرکز ها و پترول های تشکیل کردگی در دوشنبه شاهین های اصلاح خوب کار دارند و رفت و برگشت حدود 6 تا پترول رحمانوف که غیر مقرری در منطقه هایی که اصلا نمیگشتن گشت گذارشون ادامه دارن، نوارهاشون هست در دستی ما به کدام شکل، به کدام حالت، به کدام یعنی که وضعیت این دلالت از همون حالت وخیم بودنی رحمانوف میکند. اصلا ارتباط با زندان و با اگر میگم که اگر همه زندانیا را بکشه رحمانوف اگر یگان نمود حالت کازارم پلاژنی نمیکند، تنها و تنها برای برآمدن جان رحمانوف است و در این هیچ شک و شبهه نکنید. دیروز نه پریروز نه یعنی که دو روز پیش صحبت با یک گنرال داشتم و واقعا هم خیلی انسانی فهمیده است. واقعا وقتی که ما صحبت میکنیم با بعضی از مقامداران، بعضی از افرادش که واقعا فهمیده هستن میدونیمشون چی در کار هم قضیه های یعنی که همه پیشوای ملت فقط میخیزونی که در کجای نیسته، چی در کار هم کارو هر گپی که تم تری میگوی در اون وضعیت خوب نمیشه و همین گپا لازم نیسته. همه گردن با زندانی ها میپرسمش این مسئله زندانی رامون
گفتم فهمیدم شما این قضیه، یعنی که اون گپی که خودم بچه‌ها از داخل میگفتن از هر جا، گفتم این مسئله زندانی و دروغه، این آدمایی که در بیرون پاترول گشته هستن کازارم پلاژن یا همش برای را پیشوا یا که مردم فریب کرده هستین. این خیلی گپ نیست، باید در کار نیست که فقط خود طلب کنی که پیشوای ملت ببره. ما طلب داریم امام رحمانوف ببره نشان بده، گپ زنه، بگه که امروز ما با اسکوسیون اینتלקט دوشم میفهمیم شه دانشم طرح شو امروز 5 فوریه یا 10 فوریه رو میفهمیم ما. و اما خاطر باید خوش رو رحمانو مردک وره ببره شکمش دم که اگه قوری صغیره وره ببره گپ زنه گردن بلندگزی تا اینکه مردم ببینن چی گپ است. بعد از اون مسئله زندان و بازخواست و قتل های عامی که رحمانوف بالای این ملت انجام داده است، نسبت اونها حتما که رحمانوف جواب میگه و در این هیچ شک و شبهه هم ان شاء الله که ما نداریم. ولی امروز 30 مینوت برای ما و این ملت زنده بودن رحمانوف مهم هست. ما نمیخوایم که رحمانو در درون مرازل لیگ باشه یا در خطای لینگاش چخ باشن، رستم یا آزاده که غیر قانونی، یعنی که این مردم و این ملت و این دولت رهبری کنن. و همون خاطر ما قاطعانه طلب داریم رحمانوف از وجود کثیف خودش این ملت خبردار کنه. اگر خبردار نمیکنه رحمانوف از وجود کثیف خودش، ما رحمانوف یعنی که تماما از کار برآمده، کار نشایم و یعنی که دولت فعلا در دست رحمانوف نیست، در دست رستم، در دست آزاده، در دست شورخ، در دست اویله، یعنی که همون دزد و غارتگرهایی که در اطراف رحمانوف هستند، همونها در اطراف اویله هستند، همونها دولت اداره دارن با نام رحمانوف. ولی ما این چنین تنوع یعنی که دولتی که با سایه اداره میشوه ولی اصلا خودش نیست، ما این قبول نداریم. چرا ما یعنی که حق داریم که از وجود رحمانوف طلب کنیم تا اینکه برای ما آگاه کنن که کجاست او. من کسل میشم میبرم میگم مردم میبخشه، اگر من نه گپ میزنم نه اگون چیزا می برنامه هر روزه را نشر کردن میگیریم که تا 332 برنامه را فعلا تقریبا آموده ای، منظور که ثبتشون کردم کار کنن بچه‌ها تا 20 فوریه هم کار کنن، اگر هم خواست کردن میتونن که گران نشر کنن تا 20 تا 1 مارت نمیبرم. یگان کس میفهمن نه برنامه ثبت کردگیم رفته است. ولی بازم اگر هر حالتی بر سر ما بیاید، چون که ما مردم هستیم و از همین مردم هستیم و شبکه اصلاح شبکه مردمی است و ما خودمون از همین مردم میدونیم، پس باید ببریم آگاه کنیم که آی ملت و مردم ما با همین حالت گرفتاریم، در حق من دعا کنه یا اینکه انتظار برنامه مستقیم نباشید و ما در برنامه‌های غیر مستقیممون یعنی که حتما با شما هستیم و ان شاء الله که همه آن چیزی که انجام میتیم با مردم صحبت میکنیم. چرا؟ چون ما شبکه مردمی هستیم. شبکه مردمی وضعیتش همین است. وضعیت شبکه مردمی یعنی که به همین قضیه به همین شکل حتما هست و میباشد. پس طلب ما از رستم، از آزاده، از سنبل آقا، ای گفتگاپو عزیز ما، از نزدیکای رحمانوف امین است که رحمانوف چیکار کنه ببراریش تا اینکه ملت مردم ببینش، فریب نکنه دیگه مردم بگذاره یعنی ما غلط فکر کردگی باشه. مرحمت ما غلط فکر کردیم ببراره با محمد اقبال دروغگو کنه که نه پیشوی ملت 100% این یگان گپ نیست. اینمی ببراره من مرده گوره بگه که محمد اقبال دروغ میگه، اینا فتنه کوریده است. در فیسبوک در یک روز قریب 40 تا مطلب زیدی محمد اقبال نشر میشوه. یعنی این دلالت بر این میکند که گپایی که ما گفته هستیم سخت تاثیرشون کرده است. یعنی الحمدلله با نام من صفحه فیکیوی میشود درستش میکنن، دیگه ببرن اینومی من صورت من میمونن و مینویسن هر چیز، در حالتی که در فیسبوک هم آگاه باشه ما همون فیسبوک کهنه ماست و یعنی که با نام انگلیسی محمد اقبال صدرالدین است، ما با نام تاجیکی اصلا نداریم و صفحه من تصدیق شده است. هر نفری هم که بگشاید حتما شکایت کرده می شود و اون بلاک می شود. ولی بازم شیطان ها بعضی شیطانگری های میکنن تا اینکه مردم با یعنی مغالطه اندازن، ولی به این کاراتون شما فایده نداریم. ما یوتیوب داریم، تلگرام داریم، در صفحه فیسبوک خودم در همه جا نشرش میکنیم. هر دروغ شیطنتی که کنیم ما رنگ شما در صفحه یعنی که پرزیدنت تیجه داخل میشه
در حال میبینی که امام علی رحمانوف یعنی که چیکار کرده، چی فرمان صادر کردگی، در حالی که امام علی رحمانوف در جای او فرمان صادر کردگی برای خیلی فرمانات صادر کرده، در جا صادرش کرده، کی صادر کرده او فرمان، ایتری گپا نامعلوم است. چرا باید مردم فریب کنن؟ یعنی که در سایت پرزیدنت میدرویم، در خاور میدرویم، در همین چیزایی که مربوط به امام علی رحمانوف است، در حال ما داخل میشیم نگاه میکنیم یگان گپ خبر نیست، یگان نمود خیل یعنی که معلوماتی که دقیق باشد نیست. چرا؟ چون رحمانوف یا جانش پدنالت گوزوری برآمدگی یا اینکه در جای لینگاش شخت پدنالت خواه دیگه، یگان راهی دیگه نداره. مردم تاجیک کلا بیشتر از یعنی که وضعیت وطنش که زنش همون جای، اوچش همون جای، خون نوفش ریختگی، در قضیه جهان امریکا ایران میزنه، ایران امریکا رو میزنه. انا فلان تا اول دفیر اوچت باش، دفیر زنت باش، دفیر سرزمینت باش. اگر کدمی را میزنه چیکار میکنه؟ برای من تو باید از وطن خودمون مهم نباشه. تمام اپتین کنشتین نمیدونم لقشتین لعنتشتین تمام چیزا بنویسن. یکی در درون تاجیکستان رحمانوف زن ملت تجاوز داره، مسجد شرس داره، حجاب زن مو نگرفته است، همه کار کرده است. یک کس امام علیشتین نمی نویسه. هر یا اولیا داریم همین قلمو تروف کردگی اگر در دنیا یک چیز نشر شوه همین اپشتین، قورشتین، گورشتین و رحمانشتین بنویسه، و زویرشتین بنویسه، رستمشتین بنویسه، ازودشتین بنویسه، تخمینشتین بنویسه، اس یتیمشتین بنویسه، اس رمضان رحیم زودشتین بنویسه. اینا ظلم دارن، پدر و مادر اوچه و زن و فرزند ما اوتره ظلم اینا یعنی که اپشتین برای ما اوتو بیشتر مهمتر است. چرا؟ چون که ما اوتو باید اول وطن خودمون در فکرش باشیم، بعد در فکر اپشتین، قورشتین، گورشتین نمیدونم فلانشتین. اپشه بوار که همونو را میبینم من، اون چیزی که غم ملت مردم برای من از اون گریه مزن تاجیک که در قزاقستان گریه میکنه، من با فلان وضعیت گرفتارم کردن، من زنی 21 سالم در یعنی که یکاترینبورگ کنسولگری تاجیکستان یا قربان یا فلانش میگیره میبره، گفت گپا دختر در کروگای روسا میتیتون که بگیرن دختره که 21 ساله تاجیک اشورج داشتگی اومده است برای کارکنی تجاوزی عمومیش میکنن 4000ش میتین. این اپشتین برای من وزمین‌تره. برای من اپشتین کی رفت چیکار کرد، کی را تجاوز کرد واپس اهمیت نداره برای من تماما مهم نیست. اپشتین من رحمانوفای، اپشتین من یتیموفای، اپشتین من رمضان رحیم زاده، اپشتین من رستم، اپشتین من آزاده، اونایی که مستقیم این ملت و مردم تجاوز کرده هستند. انامینا هستند بدبختی این ملت، انامینا هستند که اون چیزی که یعنی که بالای این ملت انجام داده هستند. یعنی که باید ما اوتو در قضیه اینو صحبت کنیم، نه اینکه در قضیه یک چیزی که واپشه همین بخره کی بابامون میگفت در خره کی بار نداری کار نداشته باش، و همین هر خره کی در بالای همون باری تونست او خر از که میروه از که میروه خندیده میروه. امام علی رحمان گفته میروه واپشه برای ما مهم نیست او خر چی میگه چی داره در پشتش چی برای مایمن نیست. ولی که خره کی در بالاش بار این ملت است که رحمانوفی پلید مادری منت، خواهری منت، جیانی منت، نزدیکانی منت در تاجیکستان هستن، اون باید یا اپشتین همی شو همون شو من بر وقت رفتم سرخستم دنیا همه اپشتین نای بعد نگاه کم یا پاک گویا که والله قسم رحمانوف اگر از اپشتین زن خواهر و مادر ما را بزیر نکرده باشه الله من لعنت کنه. همین رحمانوف، رستم، شورخ، اس همینا اگر از همون اپشتین زن خواهر این ملت وزمینتر تجاوز نکرده باشن، اگر اپشتین رفته است خارجی ها را آورده است تجاوز کرده است تو نیست است پدنالت که هستم کار نه که رحمان و خواهر و مادر موتره تجاوز کرده است. جیانت رنگ هم مردک بره میبرن میشنوننش نگاه میکنه دخترش میارن در پیش میادرن دخترش اومدگی یک کسی دختر بگی خشک بره دخترش آوردگی در اونجا موندگی میخیزه ایزو کشنه میگیره بیرون میبره پل میته دخترش میگیره میروه. گفتیم براتون نقل کردیم اپشتین ما رحمانوف شما در فکری اپشتین امریکا نشه او کار کرد به جهنم. گفتیم همون ایرانیو بدرک یکی اپشتین ما رحمانوف، اپشتین ما رمضان رحیم زاده، اپشتین ما اس یتیموف، اپشتین ما رستم، اپشتین ما فیونا، اپشتین ما تخمینه، اپشتین ما
یعنی که زویرای اسماعیلای شمسلای پروینای انا اینا ان اپشتینوی ما چرا در فکر اون نیستی؟ سبحان الله تاجرا زنگ میزنن گریه میکنن نخو که دولت سیستمی نظارتی همین یعنی که چی از هم ماشینه که چیش میکنن که اوتیلیزاسیا را در اطاعت کی بتیه در اطاعت فراز بتیه و فراز در دولت انداز بسپره در حالتی که وزارتی همین بدعه میتونه که همون در اختیار خودش بگیره پر دولت مبلغ بروه ولی نه او باید در فراز بروه فراز آیله رحمان فای نخوا خانه تا من تو بریم یعنی که دموای کردن ده یا سرتیفیکت گرفتن ده شرکت فراز باید ایمن تو پل بگیره ولی در دولت پل بسپوره با کدام اساس نخوا که بریم در مکتب داخل شدن شرکت فراز ایمن تو یعنی که خون بگیره تو کسل این استفاده نداره اکا 100 سوم بسپور من نویسیم اتمد یا 150 سوم بسپور من بطرک بنویسیم اتمد که خونی ترما گرفتم 100% تنجی اگم پرابلم نشده است او انا اینو اپشتین ایمان ایان تو در فکر اپشتین نشه اوی حضرت اولیاء الله در فکر اپشتین خودمون باشه هیچ دیگه همه نوشته اصلا اپشتین فلان کن در کن اپشتین میکردگی ما رحمان و فینه میره زوره نیره اگان کار کردن در کره هیچ میگه چسبیدن 3 روز شد گوش دنیا را کار کن الله لعنتش کنه اینو هم کل حیوان بل هم اضل اینو رنگ حیوانن حیوان بدتر بعد چی در فکر میو میکردی ولی حیوانی که برای ما و تو مهم هست مادر خواهر ما در دست اینو اسیر هستن رحمانشتین نه شما در فکر رحمانشتین باشه در فکر اس شتین باشه در فکر رمضانشتین باشه در فکر رستمشتین باشه در فکر اوش برای ما سالی چیکار کردن چیکار میکنن یا وظیفه حیاتشون همین است حیاتشون به همین شکل ادامه داره کدام عربش کرد کدام عجمش کرد برای من تو چی برای من تو چی آیا پلی ما را کدام عرب خورده است آیا پلی ما را کدام نه وابشه اهمیت نداره آن چیزی که برای این ملت زیایی این ملت زندان است عالمش زندانی است حافظ قرآنش زندانی است امام مسجدش در بدترین وضعیت است بچهش تا 18 ساله مسجد رفتن نمیتونه زنش حجاب بستن نمیتونه اپشتین گفته است انا را میگن بینای دیگران کوری خود با خدا عیبای والله قسم در علم خوندگیتون شما در پیش الله جواب میگی او چیزی که خونده در پیش الله جواب میگی اپشتین ابا شخای فهمیدیم یا آدمی که گفتی گپو یا بدبخت حیوانی که مردم رفته است یعنی که کار انجام داده است رحمان فهمتری کارو در ورزاب نداره دخترکو را قبیله کشتن رستم شورخ گفتم تو دخترکو اوکراینا دخترکو تاجیک این قدر دخترای دیگر را توسط اسنگ و سلداتاش کشتگی در درون موسرکا پرتوفتگی دختر را قطار میمونن یا تا چیکارشون میکنن مخصوصی سیگارت اسماعیل میگیره میگه قدر تنای پوش وقتی که او سیگارت میدره در تنای او دختر اسماعیل کیف میکنه ایرش مو برای چی اپشتینی توجیکو اپشتین توجیک اسماعیل نمیبینی رستم اپشتین نمیبینی برای چی برای که میترسه یک ایو اپشتین مردگی ایو خطونایی گاره نمیگیره زور میگیره حواظ من میخوام 10 تا برنامه بازی همو اپشتین میگیریم نشرش میکنیم بعد چی فایده خای فلان بین علی طریق کرد بین سلمانی طریق کرد بین زایدش طریق کرد برای من تو چی ای من تو چی فایده داره همو کاری کردگی همو رفت کردم چی همینه که در اوجا رفتن کردن در وطن خودشون نمیکنن نمیتونن من بنس میامو چیزی که عربا رو میگه قبولش ندارم او که یعنی که ولی عهد هستن یا که ولی عهد بدن یا اینکه میخواستن اونو در همون وطن خودشون در دوبای یک از برای ای دوبای بخیز برای در جای دیگه او کار کنه ای در وطن خودش ای او در بیشتر و خوبترش میتونه کرده عقلتونه کار فرمی ای بین سلمان بخواه بکنه سعودی را همش تجاوز میکنه در او یکون پرابلم های خستش مو بین سلمان یا که فلانش تو رحمان فا فکر که تو شخصی که ترا در خارج زندگی کردنت نمونده است در داخل زندگی کردنت نمونده است در بیرون پرابلمات کرده است اپشتینش کو کرد اپشتینش کو نکرد کار تو چه به اپشتین تو اپشتینی خطاب کو مرد تو جنایت رحمان فا بکو گابزه تو اینکه ملت بفهمه بدور شوه با خدا قسم ای بای زیایی ما هم چاپلوس شده زیایی ما هم از اندازه بیرون شده دیگه فقط کارش با دیدن پرابلم دیگرو من میگم که اون چیزی که پرابلم ملت خود برای من انا همین مهم هست بفهمی
برای برادران دیگر 7 هستن افرادی که یعنی که از همون ملت ها از همون مردم برای اونو ولی برای تاجیک نه فلسطینیش فکر کرده است، نه سوریش فکر کرده است، نه عربش فکر کرده است، نه یگان ملت مردم دیگه‌اش فکر کرده است. چرا؟ چون او احمق نیستن که در فکر ما باشن. ما هم در فکر امت میگیم گپ میزنیم، ولی ما و تو تاجیک از امت بیرون میدونن. اینا نمیفهمن. ما خاطر خواهش میکنیم در قضیه اهمیت جدیتر بتیه. باید شما اپشتین خطونه بکوی. اپشتین تو رحمان فای، اپشتین تو آزاده رستمای، قفلان بایای، اپشتین شما همیان. شما دیگه اپشتین نکوی. دیگه اپشتین برای ما و شما را یگان تاثیر نداره. معناش فهمیدنش، جنایت انجام دادگی، شکل جنایت چی کار کرده است، چی داره، کدام عکسای برای ما. تو عکس رحمان فا بیا اپشتین ما نوای. تو شعری نرشه خود اوله رحمان فا بگی 5 تا نوارش نشر که انا تو اپشتین توجیک، انا تو گفتی گپاش رابین گودی توجیک نمیکنی. برای چی؟ به خاطر اینکه برای تو اون چیزی که غمی ملت تای تو میدونی که کاری که اونو کردن برای تو نیجار نی خالد نه، برای تو نگرمای نخنکای، برای من لیش نه واپچی نیجار کنی خالد نه. برای چی؟ برای اینکه اپشتینای من در تاجیکستانم. من باید اپشتینای تاجیک بکنم بیام، نه اینکه ای اپشتینی یگان جای دیگه شم. خیلی کافتی افتی همون 3000 عکسای 300,000 عکسای 1 میلیون عکسای همش نشر که بچی فایده داره برای تو؟ هیچ. فلان سروزیر، فلان رئیس، فلان حق کردن یا همه گام میخرن. بعد برای من تو چی فایده داره؟ برای من تو رحمان فایافتی برای من تو چی فایده داره؟ رستم یافتی، آزاده را یافتی، تخمینه را یافتی، شمسلا را یافتی، رخشانه را یافتی، همه اینا را یافتی. یعنی که چی نام داره او اوتای کلن شریف بیگ دولتوف جنایتاش یه نمود رسیده هستن. باور که مردم اپشتینی تاجیک نیوان. شما فکر اپشتینی امریکایی کوی نگرده، اپشتین تاجیک اب کوی، اپشتین تاجیک برای ما تو پرابلم میکنه کردیسن. اینو برای ما او اپشتینو یگان اهمیت ندارن. امیدوارم که انشاءالله در این قضیه کسی عکسای ماندگی نفهمیدم. اگه الله سبحانه و تعالی هدایت کنه چاپلوس به رحمش دیگه چاپلوس وظیفه‌اش باشه. ما سالهای پیش همین یعنی که برخوردای می بزغلا بودن. دین شو نگاه کردم 308 کامنتار نوشتن در زیر یعنی که نوارها و در زیر همینو. یعنی همین استودنت کا و همین کلاود رو وردگی همین فیسبوک ریختگی فقط نوشتیسن. این چاپلوس هم یک همون چاپلوس اورانگوتانگ که بزغلا را کدمی که اگر بیشتر میشناسم معلوماتش رو روان کنیم. یعنی بزغلا کی دیگه فهمیده نمیشه چی کار میکنه. خوب بله بیننده عزیز و گرامی، واقعا هم تمام آن چیزی که انجام شده ایستاده است در عموم، یعنی که از وضعیت و حالتهایی که ما و شما میبینیم، این وضعیت و حالتهای عادی نیست. اینا وضعیتهایی نیستن که باید من و تو بستیم در فکری یعنی که اپشتین باشیم و در فکری یعنی ترامپ باشیم و در فکری یگان کسی دیگه. در فکری خودت باش، در فکری خودت باش تو خطا نجات بتی. تو دمی خونت بشینی بگوی که ایلان ماسک اینه میلیاردر اینه قپل داره، برای تو یگان سمود میتیه ایلان ماسکی این قپل داره سوش کنی یا حسابش کنی که اردوگان ایتاری کرد نوتاری کرد یگان سمود میتیه یگان سمود نمیتیه یگان فایده داره نه، یگان وضعیتت بهبود میشه و نه. بگوی که فلان سروزیری فلان دولت فلان کار کرده است یگان خیلی تغییر. اگر تو درباره یعنی که وزیر مهنت و شغل اهالی به وجه جرنگستی ای برو اگر گپ زنی معلومات یا جنایت پیدا کنی یگان گپ میشه بله میشه تغییرات خیلی چیزا میشه نگو یگان گپ نمیشه میشه. تا اگر وزیر فرهنگ یگان گپ یافتی تا وزیر معارف یافتی تا از MVD از KGB از یعنی که همه اینو معلومات یافتی از شوریخ یافتی یگان چیز از بزمک خرمک خوگمک سگمک یافتی یگان وضعیت تو بله هزار گپ میشه. چرا؟ چون که اون یعنی که ایتری نیست که یه آدم جنایت چه گپ زدی و اون چیزی که پیدا کردیم نشر کردیم اون بدون نتیجه بمونه. یگان چیزی که اصلاح نشر میکنه والله بدون نتیجه نیست، حتما نتیجه داره. نتیجه آشکار رو نداد که تو ندیدی ولی از درون آنتی پارتی و وحشه یگان کار نمیشه. شما وقتی که در اصلاح همین عکس نشر شد
معلومات جنایتی نشر شد، تو دیگه بدون انشالله صلات جنازات خوندگی های یگان نمود خیل دیگه فکر نکه که کرد 100%. به همون خاطر شما نویسید کاری که میکنیم ما باید او کارا بکنیم، ما کارمون انجام میتیم. تو پنهانی بنویس، آشکارانه نویس، بگرد آرام پیشوی ملت استکاتم تری کرده گشتن بگید ما کارمون انجام دادن میگیریم. ما تر نمیگیم که آشکارا تر زیر خطر نموندیم، ما خطر خودمون قبول کردیم، ما کفن خودمون در بدنمون پوشیدیم، نه اینکه کفن در بدن یگان کسی این ملت پوشونده باشیم. به همون خاطر مردک شدن در کاره برای اپشتینوی خودمون بنویسی، برای اپشتینوی خودمون بنویسی تا اینکه ما بتونیم کاری را برای این ملت، برای این وطن و برای این مردم یک جای انجام بدیم. ولی انشاءالله که ما تو اگر کاری که بخواهیم انجام بدیم حتما انجامش میتیم. اگر به شرط تلخ کف باشیم هیچ کو کردن نمیتونیم. در یگان شک و شبهه نکنید و نداشته باشید که همین خیلی هست. خوب بیننده عزیز و گرامی، واقعا هم امروز یعنی که چهارم فوریه هست و میدونید که ماه ینورمون الحمدلله تا نهایت روز 31 که یعنی که همون سیمیکا نیوز نشر شد، یعنی چی بود از پورا یعنی که برنامه نشر شد. من دیدید که روز یکشنبه برنامه نتونستیم نشر کرده، برنامه میبریم مواجه. دیدید که روز دوشنبه و همین مثلا مشکلات مواجه شدیم. خب اینا با امروز میبریم مواجه. خب فردا یک نوار میگذاریم برای روزی یعنی که جمعه هم نوال، برای روزی پنجشنبه جمعه داریم، برای شنبه نداریم، برای دوشنبه آماده نیستن. یعنی واقعا با مشکلاتی میگم که همون مشکلاتی که داشتیم با همون مشکلات مواجهیم. حالا وقتی دیگه یعنی که فرار نیسته، برحمون فهمی کرده به خاطر وطنت، به خاطر دولت و ملتت انجام بدی. یعنی بار دیگر میگم 1250 هیچ همون مبلغ نرسیده است، فقط 1250 که دو تا 1250 یا که 125,000 بود برادرای امریکا دادنش. دو برادر یک مبلغ و 3-4 کسی دیگهش با همین یعنی که آماده کردن. الله برکتشون بده. خب این 1250 که باید پرداخت شود در پیپل در ما اصلا لازم است، در پیپل رمان کرده شود. برای ما مهم هست و اینکه حالا همین روز باید من پرداخت کنم، یعنی که زیر 500 یورو در یک تاش، زیر 690 یورو در یک تاش. یعنی همینا چی هستن؟ یعنی که در برای کار هستن که کار بچه ها انجام دادن بگیرن. و همون خاطر یعنی که خودتانه کوشش نکنید که از قضیه دور بگیرید. تا اگر 1000 که کنی از همین ملتی باید که در فکر همین ملت مردم باشه. برادرانی که معاش را پرداخت میکنن الحمدلله 3 نفرش 2 نفرش یعنی که کاملا کارشون انجام دادن و 3 نفر دیگهش حالا ماندگی هستن که باید کارشون انجام بدن تا اینکه بچه‌ای که معاشی مستمر هر ماه دارن انجام بدن. برادر خواهش میکنیم شما در امریکا هستید، شما در روسیه هستید، هیچ مشکلی نداره. شما در یعنی که اروپا هستید، در انگلیس هستید، در گرمانیا، در هر منطقه هستید، هیچ مشکلی ندارید به خاطر پرداخت کردن. یعنی که شما در خطای هستید توسط چی میگنش کیوی، یعنی که همون کشیلاکا میتونید انجام داده توسط کریپتو، هیچ مشکل ندارید. همه راهی که به خاطر مبارزه باشد الحمدلله که بچه ها آماده کردگن، کاری که باید انجام بدیم انجام باید بدیم. پس یعنی که برادرانی که فعلا هستید توسط پیپال میتونید کارتون انجام بدید. پیپال اصلاح در همینجا نوشته شده است، رقمای واتساپ اصلاح هست، مرحمت نویسید. از روسیه هیچ مشکلی برای شما وجود ندارد. ما رقمای کارت را در اکران نمونده ایم، رقمایی که هستن اصلا هیچ کس نمیفهمشون و اگر بفهمشون یگون کارم کردن نمیتونه. چرا؟ چون که شما یگون نمود خیلی دلیلی وجود ندارد که اونا برای کی روان کردگی. به خاطر ما هم راهی که باید باشد الحمدلله که از نگاه یعنی بزاپاسنس یا اینکه امنیتی این راه ها را انجام دادیم. حتی برادرها از یعنی که سوخت از ولایت سوخت مسافت میتوند یعنی که آنچه که لازم باشد برای اصلاح کمکش انجام بدهد. ولی واقعا خیلی شرم است که ببینید که از مردم داخلی یعنی که تاجیکستان میخواهند که کمکشون انجام بدهند، ولی که در بیرون هستن همون حالت و همون شکلی که هست و همون شکل بازم ادامه دارن. یگان فرقیت در یعنی که کار نیست. در حالتی که میتوند که بگم که همین شما باید برای مبارزه 5 کس یک کار انجام بدید، کار شما همین است، کارتون انجام دادن در کار است. پس
کارتون رو باید انجام بدید. این یعنی که وظیفه ایمانی هر یکی ماست. خوب. هفت پلوس 70. بله. بعد برادر محمد تقویف. برادر محمد اقبال السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. پروردگار زنده و سربلند باشی برادر محمد اقبال. سلامت باشی برادر. برادر محمد اقبال این رحمان فهمیگون که خودش طاقه گونشته باشه یا قاطی تلخوش. ای بر پدرت نعلت را رحمانو 34 سال چی پستی و بلندی بود دیدمش. با خیزم با دختر تا ویبیرات کنیم، بچه تا ویبیرات کنیم. ای بر پدرت نعلت را رحمانو. برادر محمد اقبال برای چیا میگون؟ بلوگراش میبرمند در اینجا میگفتن دوجا گب میزدن نشونش میدادن ببرای کویا بار بکوش مرده شای زنده شای ما وکاله میگیریم 34 سال رحمانوفا خروندیم شوندیم و اهل اولادش سمالیاتش خریدیم مرده هم باشکو مردش هم وکاله میگیریم. برادر محمد اقبال تستا مردم آزاد شوه. پروردگار دعا منیم برادر محمد اقبال 2026 اولی رحمانو باشه که پروردگار زندانیا همش آزاد شون. برادر محمد اقبال با خدا قسم رحمانو مردگی زنده ایقه ترسمه هاز برادر محمد اقبال حوجی اومد خسر بچم هاز خسر بچم اومد حوجی های گفتم که بس هاز برنامه سر میشوه گب زن این من گب نمیزنم خیز بنام اولو گریخت. این میو بچه خیلی حوجی هم برادر محمد اقبال که ای گپ حق میگریزن. برادرها میترسن ما یگان گپ نداریم. یگان چاپلوسش درمد برادر محمد اقبال خودت گپات حیف نکن. من رنگ او برنامه گرید بس شوب کشیم. دست مبارزه قبول که تمام. انشاءالله سلامت باشی. باشم جه خودت. یعنی اسدالله رنگ همو فیلم چبراش که کو رنگ همو فقط میبره گب میزنه. سلامت باشی برادر. سلامت باشی انشاءالله. هست همجا باش. خوب. بله برادر محمد تقویف. بله برادر. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. اینترنت سست انشالله امید داریم که میروند. نه از شما ساز است. اینترنت شما ساز است. مشکل نداره. خوب. این موضوع حالا کم کافت کاوی رحمانوف رحمانوف نیفتیم چیکارش کنیم مگر هم بیایم شوخی. ما باور نداریم به این تری و تری به این شیطنتو. خودت باور داری که رحمانوف هست؟ باور ندارم نیفتیمش. یگان گپ خبر نیست یگان چیزی. نه من باور ندارم. رحمانوف همون 2 هفته پیش من فکر میکنم که رفتگی است. من انشالله گفته بودم که این آدم مردم رو ظلم و ستم کرد. خدا خواهد تمام این نقشهاش برباد میرود. حتی رستم نمیباید. این مردم باید هوشیار باشن. بعد اونجا نوشته که یعنی رستم از رحمانوف بدتر است یا نیست. من در این باره نوار کردم. مردم توجه گوش کردن. اینجا با چند هزار آدم دیداستن. اگر شما ندیده باشین در مرحمت یوتیوب بینید. من در باره رستم نوار کردم که این از پدرش بدتر و ظالمتر می شود. همه شما فهمانده بودم برای این مردم تاجیک باید هوشیار باشند. دیگر این اولاد به اون کس برای ما لازم نیست که ما خیلی سبحان الله مردم ما عذاب کشیده ایستادن. مردم ما یعنی مرده رفته ایستادن. 3 نفر با در قزاقستان در صدمه جان باختن. بیچاره ها پاسپورتاشون دیدم شناسنامه های یک نفرش تا 2032 یا نه وای سالاشون نگوستم. بیچاره پاسپورت خریدگیش گوستم سراکشا تا سال 2032 یکتش تا سال 2034
و بیچاره یاشکش معلوم نبودم، خیلی آغشته خون صورتی همه بچه دیدم، خیلی زیق شدم. بعد همون شخصانی که اینجا میگن که می نویسن که همون زیر نوارای من محمد تقاوی تو ملت چی گوته، من والله بالله تعالی من ملتچی نیستم. من همون برادرای ازبک زبان لقای قلق همش برای من آنها تاجیک هستند. شما میگوین که یعنی رحمانов تو مغول و منقید میگوی، خب اگر تاجیک باشه کوب برود همدردی کنند مردمش. من از 3 نفر مردن با سال 2000 در سال 2025 1600 تا تابوت روان کردن. کو پرزیدنت که دلش برای مردم میسوزد و تاجیک میشمارین کنی همدردی رحمانов. من تنها کو نفرتم انمی اولاد انمی مغول و منقیتای اطرافش با من، نه ازبک به کارم است برادر خودم میشمارم، نه لقای به کارم است، نه قلق به کارم است. همه آنها شهروند تاجیکستان برادرای من هستند، این رو فراموش نکنین. همین کسی یک لقای آزار داد، یک تاجیک آزار داد، یک ازبک آزار داد، بدونین که جان من برابری همین مردم برآمدگی است. به همین خاطر این گپای پروگاتسیون نکنین. پروگاتسیون رحمانов انداختو بودیکو هر خیل گپا سبحان الله این گپا ولی ما بودیک میگویتون شما همین معنی بودیک خودتون نمیدونین چیه. یعنی پرنده ما دوست میداریم، اما مردمی ولایت سوق پرنده رو دوست میدارن. بعد شما میبرین خیال میکنید کدام یه بد پرنده کدام پرنده بودینه یا انا همو بودنه را یعنی که بسیار پرورش و خوردن و همه چیزا زیاد هستن، به همون خاطر یعنی که همین گپا میگن دوست میدارن در شوربا در یعنی که اون بسیار چیزا استفادهش میکنن در اون طرفای ما میخرن. من میدونم اونا همه خیلی ملتچی خودشون میکنن با گردن ما بار میکنن. برای همین یک نفر از گویی که محمد تقاوی یک بار گفت سوار گفت والله که زبانم نمیگپدیم پیچ این گپ نمیپیچد زبانی من با. برای اینکه من ملتچی نیستم. کلابی هم تاجیکستانی است، دوشنبگی هم، خوجندی هم، فرخاری هم، همه ما تاجیکستانی هم. دشمن ما الان یک توده افباش است که امروز شما میگوید که کدام برابر نش کرسن اینچ پیم چی گوته نامش چی گوته؟ اپشتین. آخه شما سبحان الله تاجیکستان بینه چی گپ شده رفته ایستاده است. دخترای مردم هم میدوزن یه هفته گم میشد. کدام آدمی سالم عقل فکر میکنه که دخترچه سالم است؟ شما فکر این نکنه یا آدم گم میشه دیگه دولت ها و سبحان الله 1000 بار تفتیش و تشخیص میکنن. دخترای تاجیک گم میشن میبرن خانه‌شون میپرتن، بعد یه هفته این آدمی توده افباش میکنه و میگن تو ملتچی و یکان ازبک و یکان قلق و یکان تاجیک نکرده است. این آدم پدرنالتی منقیتو کردن، آبروی ما رو پس کردن. بعد خار و ذلیلی فرزندای رحمانov امروز معلوم شد که سبحان الله آخه مرده باشه برو این گوین که خیلی یک دعا کنیدم در حق پدر ما. اینقدر شما خار و ذلیل که یک پدرتان رو رسم میکنین که چی گپ شدگی است. سبحان الله تا این درجه شرمندگی نبودگی. سبحان الله برو این آشکار کنین یا میخواین که هیکلش طلا بکنیتون بردارین. این مردم ریشکل میکنن، هیکل همین آچش هم نیست میکنن، تمامش نیست میکنن. برای اینکه یگان بهبودی یگان خوبی برای این مردم بیچاره نکرد. این مردم 4 میلیون در بدر خاک بسر است. این مردم سبحان الله در سال 2025 12,000 طلاق شده است. این عیبه که همه از دسته همین پدرنالت رحمانov سبحان الله نه جای کار داد این مردم، نه زندگی داد. بعد میبرود جوان مردی بیچاره یک گپش میگریزد زنش کتی مادرش یا وقت میبینی که مادر یکم گپی خطا رسونده است برای فرزندش یا زنش برای شوهرش یکم گپی خطا رسونده است، با آن میبینی همین حیال نگذاشته زن طلاق. سبحان الله این چه زندگی است؟ تا اون چت دنیا رفتین، تا امریکا تا اروپا تا سبحان الله تا اون طرفش تا نیگر تا اینجا رفتین، چرا شما با وطنتون بر نمیگردید این توده افباشه نیست کنه؟ اکا اینجا استاد لایق شیرالی در روی کثیف اینو یا شعرشون
گفته بودن افسوس که این ازیاد نیست، من کامرای میکشم همینه میخونم این ملت گوش کنم. شعر کوتاه. خیلی خوب، بیا. این جگیان خاک ره پر خاک ما را بیختند، از دار ما برخورده و ما را به دار آویختند. نهل نسب زانیده و کردند ما را ریشه‌کن. میگویند کو یگون دلق شناندین یا نه؟ این پدرنالتای طرفدارانش کو حالا که خودشان این مردم ریشه‌کن کردن با درختشو با همون پنجکن ما همه درختای برده پرفتن. یک جای سایه نمیاوی در تابستان که کمتر دم گیری. سبحان الله. درختای دوشنبه بریده پرفتن. بله. نهل نسب زانیده و کردن ما را ریشه‌کن، بدریده تار و پودمان پیوندمان بگسیختند. تازیده بر پهنای ما راندندمان بر تنگها. بالیده از دریای ما دریای خون را ریختند. از خاک ما نان خورده و کردندمان به خانمان. با خون ما آمیخته ما را به خون آمیختند. بارا بدان ای جان من بیچاره تاجیکان چرا بر کوهها و دره ها جان روی کف بگریختند. خیلی که از 3 نفرش در قزاقستان بیچاره ها مردن. سبحان الله. اون پاسپورت های خریدیم با تا سال 2034 و تا سال 2032. سبحان الله. وای سراغ دارد با 100 امید و آرزو بیچاره ها نانکاوی رفتن. سبحان الله. فرزنداشون با الان لعنت کنه رحمانوف و این حکومت ساختگی. سبحان الله. یک گرجستان. سبحان الله. من خیلی مایده که تمام مردمشون با جای کار تامین کردن. سبحان الله. میبینی هوسل میرود تمام جا اسفالت، حتی کوهاش اسفالت، تمام جاها گاز بردگیان، برق بردگیان. سبحان الله. شما مردنتان بیاست. الله لعنتتان کند. شما پدرنالت های دشمن های ملت تاجیکا. مردم بیچاره پول جمع میکنن اسفالت میکنن. یعنی خانه هایی که همون میبرارد این پرخوک آدم ها بمیتر کلیتش بیچاره های تاجرا میتن. این خانه های میرون رحمانوف گویا که خانه داده باشه آدم ها با عسکر و افسرانی که کشته شدن در مرز افغانستان. رحمانوف مگر خانه دادن ها با هرگز بیزنسمن ها دادن. هموطن عزیز اکنون بیدار شویتان. سبحان الله. تا که این شرمندگی جوان مردای تاجیک باید ما این توده عباس دیگر نگذاریم. والله 40-50 ساله ها غلام و دربدر میشین. اینجا بخشش حکا یک گپی دیگه از دادم زد. 15 دولت دیگر کتی با گپ زده است که با ما دربدر و خاک بسر و غلامی رویم. الله لعنت کنه. یه حرامی های چرا اینا زبان فابریکه نمیسازن؟ چرا این مردم سرش نمیکنن؟ نمیتوانم پشال نخوی شوم وزنم شود رو مردم سرش نکنم مردمشون. این چی بدبختی است. سبحان الله که عصری 22 می‌دارد بعد چند سال دیگر اینا لیکن 15 دولت به کتی رده آزاد نشکن است که کارکاوی. سبحان الله. مهاجرت. یا الله لعنتتون کنه شما نااهده براهای حرام زاده های بی ناموس بی شرف های. تا که این مردم در بدر میشن؟ تا که این فرزند اینا پدرش نمیشناسد؟ تا که همسر این شوهرش انتظار میشد؟ اینا 30 سال نه این مردم همه خیل کرده زناشون رو تجاوز میکنن، دختراتون رو تجاوز میکنن. اگر دروغ کنم من پدرنالت‌ترین آدم باشم. حالا یک نوار کردم اونجا من شرط گذاشتم که درباره رستم اگر همه رستم بیاید گفتم اگر از پدری بدبختش بدتر و سختتر نکند من پدرنالت‌ترین آدم بودم. یعنی من شرط گذاشتم. یا خیلی برادرای ما دیگه انتقاد داره درست من نفهمن. شما خوشی رو بار دیگر گوش کنین. ولی رستم نمیباید. این برای من انشالله زیان نمیرسنه. این قسم رستم بیادم از پدرش بدتر میکنه. معنی گپ من این بودم. وطنان عزیز اگر ما هوشیار باشیم، اگر ما با وطن برگردیم، در بدل خاک بسری کو طلاق کنیم،
ما اینها رو دیگر نمیگذاریم. یک توده اوباش حرامی آمدن این مادر و خواهر آبروش رسوندن، این برادرای در بدر کردگان، بعد این همه تجاوز میکنن، بعد آبروی ما پس میشود. شما به خاطر پول سرگردان آبروی مادر و خواهر زنتان رسد، میلیارد دلار برای خریدن نمیتونی. این رو فراموش نکن. حالا که ما فرصت داریم باید به وطن برگردیم. این حرامزاده های دشمنای ملت رستم نبیارن که ما روز ما بدتر میشه. همین بود. بیدار شیطان. السلام علیکم و رحمت الله. خب بیننده عزیز گرامی، ما چند معلومات در مورد گفتی گپا چنم دارد. در مورد چند نفر، یعنی که در مورد شیرعلی کبیر، در مورد شیرزن شیر کبیر خب شیرعلی کبیر رو خودش فهمید. در مورد کامل برنامه خیلی جالب داریم، آماده داریم الحمدلله. در مورد چند مورد، چند یعنی که معلومات های جالب دیگر الحمدلله با ما رسیده است. و نزدیک خدا خواهد در نامه علاحیده ممکن است یک برنامه برای غارتگری های همین یعنی که ملیس های 5 کنیم، محراب نچلنیکی ابنونی 5 که به شانتاژ مردم بز گوسپند، یعنی که همینطوری دست درازی با زنای 5 یا کرده است. یعنی که این قضیه بازی نیست. پس ما کارمون انجام داده است. محراب خوب قضیات فکر که وضعیتت بزیبایی میدونی و وقتی که برنامه کردم دیگه تو یگان کاری معلومه خیلی دیگه زیاد عیقه گپ نمیزنیم. مهم که دسته نگاه که وقتی دست درازی میکنی خب دقت کن که وقتی که ما گپ زده هستیم значит به فکت به دلیل تر نمیگیم. همون ملیسای قبل از تو بودگیره دقت که میفهمی که چی کار شدن چی گپ شدن و همون خاطر یعنی که خوب اهمیت بدی. و رئیس ناحیه 5 یعنی که ظلم بو سر کرده است. تراکتوری که 7 سومی میگرفتن در جفت کردن 11 سومی 12 سومی گرفته جفت کرده است. از رحمانوف نمیفهمه ایگه پورا که مردمی 5 به شکل به حالت آوردگی رسوندگی. در عبدالرحمن جامی پروکرور پرابلم کرده است. در خراسان پرابلم کرده است. یعنی اینو را فکر داره که ما نمیگیم یا که نمیفهمیم. همه چیزو با ما معلومات رسیده است. از دقت بتیه که وضعیتون بزیبای 5 خصوصا محراب یعنی که تا دوره مکتب خونی و چتا میبروریم. ما فکر باشه خوب دقت که تم گفتی گپو بیناموس نشه. با احمد صدا هست؟ احمد خوب بک صبور. دولت سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بدونم که انشالله خوبی صحت سلامت هستی. سلامت باشی برادر. خبرای رحمانوف زنده بدنش یا که فوتیدنش که معلوم نیست. من فکر میکنم که چی واقعی روی داده است که داخل جلسه ها یا که برنامه هایی که در دنیا رخ داده است دست سران دولت های دیگر کشورهای مثل رحمانوف دکتر رومیرمان اشتراک میکنند. رحمانوف نیستک. یگان واقعه شدگی هست. این هم به چی نیست. و موضوع رو میگردیم سری زندانی حادثه زندانی در پنجکین در خوجند. اینا ببینه که با یک بگیم صحنه سازی نوی حکومت رحمانوف با 3 نفر جوان یا که 4 نفر جوانی که در اوجه خواه پاسبانی هم زندان بدن خواه زندانی بدن. فکر کنه که 4 تا جوانی توجیک دیگر از بین بردن. ما میگیم که همین حکومت که ما غیر از توجیک دیگر کسی را نمیکشه. دشمنی ما روس نیست، دشمنی ما امریکایی نیست، دشمنی ما افغانستانی نیست، دشمنی ما ازبکستانی نیست، دشمنی ما در داخل دولت ما حکومت رحمانوف است که داره به یگون شرم و به یگون نمیچی مردم ما را میکشه. و کشته شدن سرحدبانوی ما در مرز کشور 4 تا قاچاقبر دروغ میگن که 3 تا قاچاقبر گذشتن، 3 تا امنیتی را کشته است. در اخیر میگن که به ضرر گردونده شدن.
همه شما با کدام عقل تو همه توجیکویا با هوشیار شیم توجیکو را من میگم ازبکا هوشیار هستن یا با هوشیار شه کدام قاچاقبر از اون طرف میگذره و در این طرف میاد تو در کمین شیشتگی نگاهش داری ترا میکشه همه منطق داره دملو همه یک بخدت فکر که یک نفر فکر که خونت دزدی میویا همه یک نفر وقتی که دزدی میدوید چقدر حراسون چقدر ترس لرزم در قضیه همین افراد که گذشتگیان اینا یگان تاش یعنی که توجیک نبودن اینا خوب همون قاچاقبرا هستن یک حیله دیگه یاد گرفتگیان به خاطر نظر مردم جلب کردن در همین کسلی رحمان و فال یک چند جنایت دیگه میکنه خوب اهمیت بده مردم که گفته بودن 100 بار که گو وقتی سرش گرفتی همین وقتی گوی شته گوی مرده را نخورده اول پیش رفتنش پیش مرگش پدناله در زندگیش هم برای ما ضرر دادگه حتی مرگ در درونی یعنی که همون مرگ بودگیش هم ضرر میرسونه اول یو چند نفر همین خیلی میکشن برای نظر مردم با گرانیسا جلب کنن نظر مردم با دیگه جا جلب کنن با زندانو جلب کنن قاچاقبران خودشون از کمیته دولتی امنیت ملی خاصتا شورای خاصتا اساسیاتیمو و معاون اساسیاتیمو کمیته سرحدات یعنی که خدای رحمانوف یا اینکه خسری سامان که رئیس کمیته سرحدات در قضیه جلب میکنن از اون طرف میگن بیاین حتی شورای خودش بارها گفته است که در 100,000 50,000 برای رزولتات نشون دادن بعضی از کارا را انجام دادن در کره خیلی گپ شروع میرسن برای ما یعنی همه چیزا دلالت کننده بر وضعیت بد میکند که اینا میخوان حادثه‌های صنعی و ساخته را درست کنند تا اینکه هوش مردم با سرحد بکشن هوش مردم با یعنی که زندان بکشن خب حکم زندانی از میکشش رحمان و فکر معلوم است همه کار ولی هوش مردم با دیگه طرف کشاندن تا اینکه وقتی که اگر کازارمی پلاژن کرد مردم بفهمونه که دیدستین اما در گرانیسا پرابلم ما برای هم قایتری کردیم ما اینا پاترولا را ماندگیم ما اینا برای که در خوجان زندانیم تریشیده میکره همه اینا حادثه های در برابر کسلی رحمان رو همیشه را ساخته هستند چرا چون که میخوان که همین قضیه را مردم با دیگه طرف هشاب کشن ولی ما را هشمون با دیگه طرف کشوندن نمیتونه که ما یعنی که ادیکوات نگاب زده استیم همه قضیه را دیده معلومات و یعنی که گابمونه گفته ایستیم بله برادر نه مردم الحمدلله که ایران دملو دیگه این خبرو مردم هم آگاه هستند این صحنه‌سازی ها را مردم خوب میدونن و مردمی سالهای 2000 2005 تا 2020 نیست از 2020 مردم دیگه فرق میکنن و 100% اطمینان دارم که این شیطانگری را مردم میدونن و هر حساب خلاصه بعد یک کاری تعجبی گشت دملو که درباره همین زندانی خوجه نوی قتل به خاطر رسوندن جوانای ما یا که زندانیای که بگناه شیشتن دملا و را به قتل رسوندن اولین رادیو آزادی را خواندم بعد گفت که از صحیفه گفت اصلاح سردبیر اصلاح گفت محمد اقبال صدرالدین گفت امیر رسانگی کرد ما به خدا افتخار میکنم که دملا رسانه ها دارن از رسانه های خود دیگه خبر را میگیرن این هم یک افتخاره این هم یک پیشروی خطه این هم یک زحمت های خطه که در همه مدت داری مقصد همین خبرگانی اگر شما این رسانگی نمیکردیم ممکن میبود که این خاموش میموند به هر حساب این هم پیشروی است و همه انشالله که دعا میکنیم همه سرجمعی دعا میکنیم که خدا کنه که همین 2026 اخیرا سال حکومت داری رحمانوف باشه ما انشالله هم خیلی امید داریم و همین ایمان داریم که همین رحمانوف سال 2020 اخیرا حکمرانیش میشوه انشالله دیگه آینده دوام نمیکنه همین حکومت سرنگون اگر همین رحمانوف اگر از حکومت بره و همین مال ملک همین رحمانوف شما شکنه بخدا ملت 3 سال میخره به اگون چی روح همین ملت میخره همین مال ملک رحمانوف ما همون حساب سلامت باشه برادر انشالله که امید هستم خیلی کمی میشه بارک الله خب برادر که در واتساپ صحبت زنگ زدید بفرمایید بله برادر بخم اگه معلومه که رحمان مثال جنایت داره پشتست تجاوز داره مانا یک مهاجرمو برادرم یک چی بادی من میگم ده اینمی 1 میلیون اهالی تاجیکستان مهاجرن در این مهاجرت کار کردن فقط ما در آسیا در نظر دارم 1 میلیون میگه که برادر
همین ما مثال اینایی من خودم شخصا 4 تا فرزند دارم. من فرزندای ما چه خیلی کلان میشوند، چه خیلی من رو نمیبینم. مثال گابزن میشن، چه خیلی چه مثال مغزه، مثال یک کیفیت دارد. مثال فرزند گابزن میشود، همین چیزا رو ما نمیبینیم. ما ای 15 ساله سر کارگی تا 60 ساله 65 ساله 70 ساله مردی کار در روسیه کار کردیم، در خنکی، در عذاب، در تمام چیز. میگه که برادر ما باید چیکار کنیم؟ ما باید молодежь باید بریم در وطن خودمون خدمت کنیم. و کدام خاطر گفته استم ما نروی زنک هم میبینیم. در مثلا ما در یک سال یک ماه میریم در اون تاجیکستان دم میگیریم 15 روز یا یک ماه با گشتن میاییم. ما 50 دم میشیم قوی کاری ما وجه دیگه سلبی میشیم. ما دیگه پای ما قوت ندارم. مثلا 60 دم میشیم 70 دم میشیم دیگه ما را چی در کار زندگی دیگه شیرینی زندگی به در پیش فرزندان نیست میگذره. در پیش مثلا انا میتی یا مهاجری بس امی سوال کنم، امی سوال ما برات کنم. یک مردک بوده سال 2019 کشتنش اپشتین نام داشته است. در امریکا هم رئیسو میرفته بودستن، در همونجا اودیخ میکرده بودستن. برای تو اینترست نیه سوال داد تو یا مهاجری که دورای وطن سوال اینترست نیه یا کی برای تو اینترست نه زنی خطای، برای تو اینترست نه برای تو اینترست نه زنتای فرزندای اوچتای، یعنی خش تبرت تو اینکه سخت سلامت برای زندگی کنی ها. الحمدلله مسلمان ما زندگی حلال میخوام، در پیش فرزندای خودم باشم. انا که همین مردم من زیایی را گفتنیم که این مهاجر این ملت اپشتن تا زدگی ای برای این اپشتن اونم رحمان و فر رستم ای که نمونده اساسش برای زندگی کنه. تو مردی اپشتن توجی کب خواب نه اپشتن امریکانسا ایتری در دنیا حیوان لاو زده است. من این گپا رو برای نمو عالما برای نمو زیایی گفتم که 24 ساعت اپشتن گفتم. یا با رمضان رحیم زاده بگو، یا با یتیم بگو، یا با رستم بگو، یا با رحمان بگو، می ترسیم یک شد. پس گپ نزاگنه اپشتن تو فایده نداره برای ما. برای نگاه 1 میلیون ما ملادیوش یا که آبشی در عموم بگیریم در روسیه ما را 1.2 میلیون دیگه ما مسافر کامپیلان دعوت ها و عدس و یکم کورنا میویا. بعد یک 2.5 میلیون ما کودکان یک میلیون هم نیست که در کارهای دولت اگر کار کنه. ما همه ما مثل قوی کاری ما основной молодежь باید در وطن خود خدمت کنه. این یک مثال. بعد از همی کم کم بچهای خودمون هم صحبت میشیم، همی همسالای خودمون میگن ما را همین دولت سیوز خوب بود، سیوز ما در خوب بود که خیلی داد ما را سیوز ای اول ما همی پیش ای میلاد ما توجیکات چخیل بزرگ بودیم. ما خیلی پیش ای میلاد شما میگیریم 1,500 سال پیش حساب کنیم ما 4 شکستی گرین وزبین دیدگی ما ای تاریخ اگر چکنیم اگر نظر کنیم ما را فقط شکستم. ما چقدر دولت بزرگ ما داشتیم. سمرقند بخارا سرجک تا افغانستان و ایران و تا چین و تا هندوستان و تا بغداد امروزه در دست تاجیکا بود. ما چیکار کردیم؟ ما اینمی رحمون بودیم آدمو اینم خیلی دولت گرفتن جزیر کردن. همون دوران برادر اگه من همه آدما را نمیگم شاه اسماعیل سامانی خیلی خوب بود. او حرمت میکرد، علمای دین حرمت میکرد. بعد او بچه شد بعد هم ساختاری مانند رحمان شد. تاریخ نظر کنیم مردم غم داد زوم کرد. مثال می آمدن دیگه جا چی بود کدام ملت که بود او وقت ماشین نبود اسشان میداد مغلا را اس میداد او وقت همون لکسوسی وزیره اوخیه که لکس میداد جای کارش میداد 6 ماه کار میکرد سربازاش میدادن گنرال شدن. مثال یک مغلا میدادن سرفرمانده شدن و دولت سامانیان 4 سامانیان ده. بعد چیکار کردن؟ بعد اینجا آمدن امنیت چنگیزخان آمد درون دید روزا گپ میبرد یا هر هفته را میبرد دکلات میکرد. بعد همونجا هم چیکار کردن؟ با همین اینا چوپلوسای هم خدمت همونجا بودن. چوپلوسا رفتن که چنگیزخان گفتن که ما دولت در شما میتیم. که دولت ساخت رحمانوف کرد. در 1 سال 2 بار مردم نلاگ زمین نمیداد. اول گفتم 2 بار میتین سال دیگه نمیتین. مردم فریب کردن در 1 سال 2 بار نلاگ دادن.
زوم کرد مردم دیگه تفای دولت نشید، پشتیبانی نکردن، رفتن چابلوسا چند یک گروه رفت چنگیزخان گفتن که ما میخوایم که دولت بتیم در شما، بیاین مرحمت ما درای شهر روی میکنیم، 4 دروازه روی کنیم، ما تسلیم میشیم به 3 شهر. اگه موضوع کم تا دور میشیم بخشی. برادر گرامی، مسائل تاریخی های مسائل تاریخی بحث‌های طولانی دارد. منظورم که یعنی که سامانی علت‌های سقوطی زیاد دارد. مسئله دینی بود، مسئله بسیاری از چیزا بود که یعنی که کارای انجام داد. رحمانوف هیچ وقت یعنی که نمیتواند به مانند دولت سامانی، حتی به مانند همون دولت سقوط میکرده سامانی، حتی دولت رحمانوف نیست، یعنی حتی همین دولت رحمانوف. بله ما اگر سامانی گپ زنیم که یک هفته گپ زنیم که ما تمام نمیشه، ما کاری گفتم با مردم روشن نمیشه، شاید بگن که خیلی توجی کمیسو طرفداری نمیکنه. من میوساش چه گفتم، پیروساش حال من گفتم برادر. بعد خلاصه رفتن مردم گفتن چنگیزخان ما میخوایم دولت منبتیم بس 3 شهر کشتار نمیکنی، گفتن نمیکشی چیز کردن. نه آخی سامانی در دوره سامانی چنگیزخان نبود آخی، در این مسئله سلطان محمود غزنوی بود. آخی بچه‌اش هم سلطان محمود غزنوی بود که اومد. بله او چنگیزخان نبود، او در دوره سلطان محمود غزنوی بود که اومد سمرقند و بخارا را به یگان جنگ جنجال گرفت. مسئله مذهبی بود. بعد نگذره برادر گرامی، مسئله تاریخی را بیا مسئله همین درد اخته بگو برای همین مردم. حوض همین روز نان نداره بخوره، سویت نداره، مهاجر ملیسای روز در دستش، برای این وحشه در نیده سامانیان، برای این رحمانوف مهمه. خواهش میکنیم همین مسئله رحمانوف یگان گپ بگو، اگر گوش میکنیم چون برادرها زیاد هستن صحبت کنن. میگذاریم به داخل جمهوری برادر. نگاش که برادر ما حوزه مالادیاج دیده سه میگه که ما را کاش که کمی سایوز میگیرید یا که حوزی میگیرید ما دا سایوز خوب بود. مالادیاج ما فکری خون دارن، ما چند بار شکست خورده دولت نمایه باید رفت، توجیکات چخل شدن، چه شکست خوردن. من ملتچگی نمیکنم برادر. نگاش که ما مالادیاج روزیه که دیگه دولت بگه توجیکستان بگیره، دولت توجیکستان باید میروه. اینجا ما فکر میکنم وینوات انمو رحمانوف و ساختارش مردم تبدیشکن میکنه، مردم مونده شده خسته شده، روزی که دولت دولت دیگه بچیان. ما نمیخوایم کردیم مردمی توجیک تا همین درجه پس طرف مورد در جهان از مورد تعریف میگن، چی میگن، رحمان خیلی میگه ایگه او اعلان کرد ما چه بزرگا بودیم. بله سلامت باشید. دولت ما یک وجه خوکی زمین مونوان باید در یکون دولت نتیم، ما باید دولت بسازیم، اینول دولت بسازیم. این فقط داره اولاد رحمانوف نیست که دولت در همه تمام بویگاری همیو ما چیکار میکنیم؟ ما معرکه همه در اینجا گشتیم 30 گرادوس خنک که در آسیا برادر. ما 50 ساله میشیم که بخشش همه جای ما رو خنک میزنه، نه نساس ما کار میکنه و نه دانکرات ما کار میکنه، دیگه چی در کار ما را؟ درسته برادر، سلامت باشی، الله حفظت کنه. سلامت باشی برادر، دعا کنید در حق ملت. سلامت باشی برادر. خب بعضی از معلومات های جانبی دیگر از سوخت در اختیار اصلاح هم قرار گرفتگی است. واقعا خیلی معلومات های در همین وضعیت آخری که شده گذشت. البته یک برنامه مهم ان شاء الله که انجام باید بتیم. مثلا در مورد فاضل زاده خرسند مراد تخمینا 15-20 روز پیش مبلغ $70,000 آمریکایی برای با وظیفه معاون سردار شیوکیده یک شهر اسفره با واسطه حسن زاده عبادالله تعیین گشت. یعنی معلومات های خیلی زیاد یعنی که در مورد همین ها برای ما مثلا رسیده است. سردار شیوکیده در شهر خوجند پلکانی که میلیسیا رسول زاده رحمت الله کریم با مبلغ یعنی $150,000 آمریکا. سردار شیوکیده یک در ناحیه باباجان غفوروف پلکانی که میلیسیا سلیمان زاده نورالله رحمت الله با مبلغ $150,000 آمریکا وظیفه را گرفت. سردار شیوکیده بوستان پلکانی که میلیسیا صالح زاده امید بحرالدین خوجه با مبلغ $80,000 آمریکا وظیفه را گرفت. سردار شیوکیده در ناحیه 8 پلکانی که میلیسیا عبدالله زاده بختیار عبدالله با مبلغ $100,000 آمریکا وظیفه را خرید. این همه خیلی ان شاء الله که با برنامه مخصوص
انشالله می شود. در مورد همین تعییناتی که تاریخ 9 ینور سال 2026 در ساختارهای وزارت کارهای داخلی جمهوری ترکستان شد. رمضان رحمزاده تو فکر نکه که ما جنایت‌های ترا نمی‌یابیم، پلگیری‌های ترا نمی‌فهمیم، هم ای از کار ترا می‌دونیم. مثلا سردار شیوکیده در شهر خوجند و شهر بوستان، سردار شعبه کادرهای ولایت سوخت حسن زاده عبادالله که شاگرد و شخص نزدیک سردار ریاست کادرهای وزارت خلیل زاده حسین می باشد و گرفتن مبلغ پولی حل کردگی است. گفتی گپات همه جنایت‌های شما دما مردک باره رسیده ایستن، حتی عکساتون هست، تمام چیزاتون، یعنی که واقعا هم گفتی گپا اینمی، یعنی که گفتی هم مردک اینمی مردک وظیفه را در معاونی یعنی که شبکه اسفره یک شدن 80,000 متر وظیفه را میخره، 70,000 متر وظیفه را میخره. یعنی معلومات خیلی زیاد الحمدلله از داخل وزارت کارهای داخلی، از داخل خودی یعنی که مقامات قدرتی کشور به اصلاح معلومات میرسد و اون معلوماتی که امکان ندارد که در قضیه ها ما بتونیم یعنی که تهمت کنیم یا اینکه دروغ بگیم یا اینکه چیزی که نیست او را بگیم. و همون خاطر ما هیچ وقت در این قضیه ها گفتی گپو تهمت نمیکنیم کسی را، هر چیزی هست همون را گفته ایستیم. بله، سلام علیکم. سلام علیکم. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. بله. علیکم سلام. موضوع روز برای چه؟ موضوع امروز رحمان و دک جای نبوت پدنالات غیب زدگی نیست. الو. آواز بیزه برفت است ها؟ یه آواز عجیب بوده، آوازت عجیب بوده. من شما رو نفهم شدم. خدا فیضه. حالا چی منو بفهمی؟ همین برنامه منو که تماشا کنی که نفهمی، آواز منو نمیفهمی؟ آوازم خوبه؟ نه نفهم. نه واپشه نفهم شدم. خیلی گپ زدم خیلی، یا که با واتساپ زنگ بزن، اگر که آواز منو میفهمی با واتساپ زنگ بزن. با واتساپ آواز من میفهمی. ما در یک کنج دنیا خیلی که نفهم شدم آوازتا. گپ زد خیلی خودت گپ زد و گوشت میکنی، ما میشنویم آواز 100% گپ زد. من خود نفهم شدم موزی. آخه تخته نمیفهمی، بعد میبروی بعد گوش میکنی برادر رو، همی که در اومدی من دست من طریق هم فهم آواز 100% گپ زد. محمد اقبال گوش کن نه، حاضی گوش کنه. من ایتو خیلی کلونم. تا همو چیزی که خود حاضی برداشتی کو همو کمتر نتوغری های. همشه دیگه ما ادامو تا جمع کن. گپ ما که نفهمی من چی خیلی گپ زنم خطی تو خیلی گپ تا گفتم بگی بعد من میگم جواب ما بعد گوش میکنیش. من نباشم گوش کن. همه ادامو تا جمع کن حوزی همه اداموی خودت 100%. اما نباشه اگر یا 100,000 قطی دان یا 100,000 تو گو که ما قطی شما به پیش تمام. اگر قطی تو نشوان کو این من هم پسیدی آدم باشم. من در یک کنج دنیا موزی باور کنی. اگر ما تو بگی که من ایسو اوسو خیلی نگو، هم گو که من یکم من گو همشه دیگه موزی. حتما گپ حاجی کو حتما ان شاء الله. حاجی کو همه شیرای مردم کو همه باور که شیرای تاجیکو کو همه در کنج دنیا شتگیان کو حال همه در خودت همه وابسته هم باور کنی. اگر هر یک شیر مردم در خودت وابسته هم ان شاء الله باور کنی. ده همه خودت گو که هم با پیش گو هم اصلش خود میفهمی. بعد ای آخر پدنالاتو کو اونا شنو برا باور کنی. اگر سلامت باشینه بله سلامت باشی اکا. بارک الله اکا، بارک الله. مالش خوب سلامت باشه برادر. خب یک کس میگه که من میخوام که گپ بزنم پیشوی ملت جانبداری میکنیه. بله سلام علیکم بفرما. بله
الو بله بله گوش کیسیم گابزا این سگ بچه خب گابزا تو مقصدت چیه؟ مقصدم اوچتا خلاص کن که رحمانوف تجاوزش نکنه قطعی هنگام قطعی خواهرچت رستم نبره رستم نگیره نه اینه میگفته که بینه میره چی میگوی اینه میه نگاش که در تنهای در دبولای گفته که پا بشوکه یک کستوم کشال میکنی که اوی تری خیسته سقارات خیسته خیلی که دیگه اینه چی بگیم خیلی الله هدایت کنه بله مرغم بزغولا بله واتساپ فرما واتساپ بله واتساپ واتساپ گابزا السلام علیکم و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته بله السلام علیکم و علیکم السلام و رحمت الله بله بله خوب است یکاتینجی سلامت باشید بله برادر گپ زنید منتظری زیاد نباشید یا اینکه منتظری ای تلفن یا یگون سیگار گوش کنه نباشید یک مسئله بوده که وقتی گپ میزنید خوجا پنجی بله همون یک خوجا پنجی بود نمشانه میدونم گپ ز برادر فهمیده سیم خوجا پنجی گپ بله تمام دوره‌ای که 2 سال پیش بود و فکرم گفت 2025 سوید میشوه انا ما سوال زدیم که 2025 سوید نشید می برای مقابل گپ میزنی گفت که ها 100%. اکه اون نیست دیگه چیکارش کنیم خدا هدایت کنه و بفهمم چاپلوس فایدهش نداره چی گپ اینترنتت برادر گرامی بسیار بزیبه بله وقت که بفرما بله میکروفون تو گرم کنیم محیدین بله میکروفون تون کشتگیه میکروفون تون کشتگیه میکروفون تون گرم کنه بله گپ زنه بله گوش میکنیم خوب پنومی خودت بدرو مهروز بعد عمر بله السلام علیکم علیکم السلام و رحمت الله برادر ما برای مذاکره یک وقت تقسیم کنیم میشه یعنی 2 مینوت شما 2 مینوت من یا 1 مینوتی اما خودت همون آدمی هستی که عمل جزوی ایمان نمیدونی همویی همون من من چی گپ زنم خطی خطا دیگه که من بید میگم تو توت میگوی چی گپ زنی من یگان گپ ندارم خطی خطا شما آخر عمل از ایمان میفهمید عمل من مسلمانم یعنی که عمل جزوی ایمان نیست بله نه یعنی که عمل جزوی ایمان نیست خلاص شما آدمی که نماز نخواند شما و کافر میگویید من میگم که عمل جزوی ایمان نیست تمام دیگه من دیگه چی بگم خطی خطا دیگه آدمی که عمل جزوی ایمان نمیدونه دیگه خطی او چی گفتن میتونم من یعنی که چی گفتنی من چی فایده دارد شخصی عمل جزوی ایمان نمیدونه ما اکن فکر خودم ما که کار نمیکنیم که اون فکر سالی سلافین که طوره سالی سلافا چی گفتن درباره همین و عمل یکان دلیل آور میتونید یا نه دلیل لو زده است همه کتب اهل سنت همون صالحین بیارید که همون عمل از ایمان همون یکان وای دلیل دارید سلف و صالحین اهل سنت و جماعت در این قضیه بدون یگان شک بار دیگر باید خودت بر بگردی به کتب اهل سنت به کتب عقیده تا اینکه بدونی که عمل جزوی ایمان است و این امکان ندارد که یک انسان عمل از ایمان بیرون بدونه اگر تا عمل از ایمان بیرون میدونی دیگه یعنی که گپ زدن با خودت چی مو گپ زنیم
عقیده شما عقیده ماتریدی اشعری یا دیگه؟ عقیده من عقیده خود امام ابو حنیفه رحمت الله علیه. نو امام ابو حنیفه رحمت الله علیه و یا فقه بکم با ما در فقه اکبر او کتاب فقهی نیست. نه من نگفتم کتاب پریچم. امام ابو حنیفه ما میگیریم پیشوا برای خود همون درباره فقه. عموما پیشوای فقهی است و پیشوای عقیدوی هم است. ما میدونیم که ایمان قول و عمله. اما ایمان هم قول است، یعنی که اقرار به زبان، تصدیق به قول، تصدیق به قلب و عمل کردن، عمل به جوارح. یعنی که تو باید فراموش نکنی که قول و عمل، انسان اول قول است میگد، بعد از اون عمل میکند. یعنی ایمان قول و عمل است، یعنی که قولی که قلب به قلب اقرار میکند و به زبان میگد و به عمل جوارحش انجام میدهد، به عمل جوارح. یعنی که اگر این مسئله را تجربه بدونی، یعنی که میتونی فهمیده که میخواهی که فقط با همین زبان بگردی بگویی که من یک آدم مسلمانم و نماز هست، روزه هست، نه که نه نماز میخونم نه روزه میگیرم، هست هست، خدا هست، پیامبر هست، یعنی که به همین شکل. آیا تو سوال با خودت، همین شیطان وقتی که برای چی از جنت رانده شد؟ آیا همین شیطان کی بود؟ با کدام جهت از جنت رانده شد؟ سوال. وای سجده برای آدم نکرد. یعنی که آیا شیطان الله هم میشناخت به قلبش؟ میشناخت. با زبانش اقرار میکرد که الله وجود داشت؟ پس برای چی از جنت رانده شد؟ انکار. عمل، وقتی که الله گفت که اسجد و امر به سجده کرد، الله هم میشناخت با قلبش، با زبانش اقرار میکرد. و استادی یعنی کی چی بود؟ استادی همون ملائکه که در یعنی که نزد الله بودن، ولی جحود کرد، سرکشی کرد. یعنی یک آدم میدونه که الله هست و اقرار میکنه که الله هست، ولی عمل نمیکنه. سبب عمل نکردنش چیکار شد؟ وجحدوا بها واستيقنتها انفسهم ظلما وعلوا فانظر كيف كان عاقبه الظالمين. کنی کجا به همین گپ آمده است که از عملش هم رانده شد؟ برای انکار کرد. انکار چی کرد؟ انکاری الله کرد. فرمان پروردگار. فرمان الله داده است که نماز بخوان. داده است. پس وقتی که گفتی که من قبولش دارم ولی به زبانم میگمش ولی نمیخونمش، عمل نمیکنم. مرحمت جواب بگو. مسلمان من ترا گفته ایسم که میگه که من نماز قبول دارم، بعدم تصدیق میکنش، یعنی که ایمان فرضیت نماز ولی عمل نمیکنه. میگه من قبولش دارم ولی عمل نمیکنم. نو فرضیت نماز تصدیق میکنه ده؟ فرضیت نماز تصدیق میکنه که الله گفته است نماز بخون، ولی من یعنی که اگر که بخونم وظیفه منی، پس ولی از نگاه کبر. فرعون چگونه تو میدونی؟ فرعون همین فرعونی که هست. ما در کتاب عقیده در قضیه انواع کفر اکبر کفر جحود داریم، یعنی که کفر سرکشی. همین کفر سرکشی عمل شیطان بود که اقرار میکرد به زبانش، به دلش تصدیق میکرد ولی عمل نکرد. در امر پروردگار که اسجد سجده کنید، فسجدوا سجده کردن مگر ابلیس سجده نکرد، ولی الله به دلش تصدیق میکرد، میدانست که الله هست، با زبانش میگفت که من ایمان دارم به الله، الله وجود دارد، ولی به امر الله عمل نکرد. اینجا کفر جحود شد. و با داریم کفر ابا، یعنی که کفر که اون چی است؟ اون در قضیه استکبار است، یعنی که کبر می‌ورزد. من رستم مومالیم، الله ما باور دارم، نه که تصدیقش میکنیم، نه که اگر نماز بخونم خواهی یک بعد نگن که ملای. اینجا کفر ابا و استکبار است. تو عقیده بخون، اینکه یعنی که دین تا بفهمی بهتره برای تو. ای که بحث کردن یعنی که چیکو که عقیده بخون برای تو بهتر است. 100% برای تو. حاضر شما عقیده که گوزنی عقیده های همین 100% پشتی عقیده حوارجا نه؟
قطعی بحث کردن در مسئله دینی. موضوع ما برنامه دینی نیست. موضوع ما شما برنامه... خودتون سوال دادید که من بخیر از دین. چی؟ خودتون سوال کردید من با از دین. تو همون بچه میگی همون عمل اعوذ بالله. من همیشه سوال کردم لیکن من طرف تسم کو گابزا موضوع سیاسی گابزا مرحمت. موضوع سیاسی صحبت. موضوع سیاسی هم این مقصد شما پرزیدنت شدن برای تاجیکستان. ان شاء الله به نزدیکی خدا رحمان رو میبره پرزیدنت. ماشاءالله شما از درد مردم استفاده برده خودتون به اثر دولت آمدنی. یعنی اعتراف میکنه که مردم درد دارن. درست؟ دارد بهترین. پس همین درد محمد اقبال به مردم آورده است یا که رحمانوف؟ نه смысле رحمانوف آورد. смысл вот такой прямом смысле. همین درد بسیتی مهاجری، دربدری، بدبختی، زندانی شدن، تهمت شدن، تروریست گفتن، یعنی که چورکا گفتن، چارنژاپا گفتن، دیپورت کردن، همین را محمد اقبال برای مردم آورده است یا که رحمانوف؟ نه چورکا گفتن پریچم تو رحمانوف؟ رحمانوف میتونه که روسیه را رنگ قرقیزستان بگه که چورکا گفتی سوکا جواب بگو برای گفتم تری گپ یگان نماینده ترکستان گفته است. بخری به آخر نه این گفت نگفت بخری به همین سیتواسی. نه همین یگان تاجیک پشتیبانی کرده از رحمانوف. سوال نه اخدا بسرس دروغ نگو نکرده از رحمانوف. نه دروغ نمیگم. مشکل همین تو پدری چند فرزند داری؟ سوال خیلی من پریچم تو چند فرزند دارم؟ من 9 فرزند دارم. سوال تو چند فرزند داری؟ خیلی من دارم فرقش چند دارم؟ داری ده همون گفتی گپا اخدت نیستن داشته. من که میگم اخد من دارم. استغفر. همین گپ برای مسلمان میزنه. همین تو فرزندو تا حمایت نکنی همین تو را پدر گفتد میشه و سوال میشود چخیل نمیشود پشول وانه که دیگه ایتی دا پدری بدبخت نبوده است دیگه. یا پدری که وپشه گفت دیگه با ایده تو پویرست پدر یا مادر در خانه فرزندش حمایت میکنه. میگه من حمایت میکنم فرزند منه که من پدرم. انا برام که میگم فرزند خودت نبوده استن. اگر فرزند خودت میبودن حمایت چی میکنی؟ سلام علیکم عبدالله. و علیکم السلام و الله و برکاته. گفتی گپا ان شاء الله که صحبت کن. من خدا خیر شما میخونم وارد میشم. خوب ان شاء الله. موضوع معین از رحمانوف کجاست؟ یعنی ما رحمانوف نیافتیم تو حاضره. خدا تماشا میکنی ممکن که باید برای که من وضعیت فقط همین تاجیکستان من میبینم هر روز خبرای دیوی، خبرای عربی، خبرای یعنی که انگلیسی، خبرای فرانسوی تماشا میکنیم ولی بازم بیشتر توجه به یعنی که ایسرنی از یک کرده بیشتر به رحمانوف. اگر تو پیدا نکرده باشی من خیلی پیدا میکنم. من حرکت کردم منم پیدا کردن از تو پیشتر میتونم نتونستم بیشتر یکون چیز پیدا میکنی با همون خاطر میگم برات. خوب انشاءالله. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بینندگان عزیز البته طبق برنامه رحمانوف در کجاست یا که در وقتی نبودن رحمانوف کی حکومت رو اداره میکند. البته که طوری گویم که 34 سال ساختار دولتداری در جمهوری تاجیکستان کلان شکل گرفته است و نفرهایی گویم که صادق با این عائله امروز در وظیفه هستند. بودن رحمانوف و نبودن رحمانوف اینقدر گویم که به حالتی یا که ساختارهای دولتی کار آنها یگان دخالت یا که تغییراتی نمی‌آورد. بودنش و نبودنش البته همین وقتی که رحمانوف اگر کسل هم باشد یا مرده هم باشد نفرهای هستند که مانند آزاده رحمان، رستم امامعلی، شاهرخ و وزیر کمیته امنیتی جمهوری تاجیکستان و سروزیر جمهوری تاجیکستان اونها امروز اداره میکنند. البته اونها میخواهند که در مکسیمال درجه همین نبودن رحمانوف رو برای مردم نشان ندهند گویا که رحمانوف زنده است. در واخوری ها یا که در نشست ها رحمانوف با گویم که وزیران و دیگر نفرهایی که امروز در وزارت ها کار میکنند و میخورد. البته ما شاهد آن شدیم که قریب که تقریبا یک ماه رحمانوف همچون یک نفر زنده با همون نفرهایی که گویم که از وزارت ها و نمیخورد و نوارها هم نیست. امروز کلی رسانه ها خاموش است در این مسئله. حتی که رادیوهایی که گویم که با نام مثال رادیو آزادی
یا از لتیوه یا دیگر رسانه ها هم اونها هم همین نبودن رحمانوف و در کجا بودن آن رو نمیدونند. البته ما هم خیلی که یک نفر عادی این چیز رو پیدا کردن نمیتونه، برای ما هم خیلی مشکل است. لیکن یک چیزهایی که هست که امروز در جوخری تاجیکستان روی داده ایستاده است، باید که به آن حادثه ها توجه دهیم. همون حادثه که در ولایت سوغد روی داد، حادثه زندان موقتی که در آنجا چند نفر زندانیان کشته شدند و چه خیلی که محمد اقبال گفت 12 نفر یا 15 نفر یا که چه خیلی که رادیو آزادی گفت و دیگر رسانه ها گفتند 3 نفر کشته شدند و همچون یه کارمند یک زندان هم در همونجا کشته شد. در حالتی که وقتی که ما رسانه ها رو نگاه میکنیم و میبینیم که در رسانه ها گفته میشود که گویا که اونها رو به بیرون زندان برآوردن یا که به همون جاهایی که گویم که زندانیان در یک روز 1 ساعت یا 2 ساعت هوای تازه میکشند، در اونجا گویم که سیر و گشت میکنن. وقتی در همون حالت یا که وقتی حسابات بود، گویا که در همون وقت از یکی زندانیان گویم که یراقی زندانبان را گرفته است و به طرف همون زندانبان تیر پرانده است و حرکت کرده است که چیکار کند. چند نفرها حرکت کرده که او زندان را ترک کنند برای از آنجا گریزند. در همون حالت و چندین زندانیان کشته شده است. برای وقتی که نفری که از داخل زندان معلوماتی ندارد، برای اون نفر این چیز گویا که حقیقت است، همین گونه شدنش ممکن بگوید. لیکن نفری که در داخل زندان بود و میداند که کارمندان عادی زندان حق ندارند که با خودشان یراق داشته باشند. اون نفرهایی که سر و کار با محبوسان دارد، اونها به اونها یراق اجازت نیست، من است کلا. طبق قانون جمهوری تاجیکستان درباره اجرای جزای جنایتی و قاعده های داخل مؤسسه های اصلاحاتی و بازداشتگاه ها و همچون معیار سازمان ملل متحد و قاعده نلسون ماندلا قاعده 47 49 8 1 43 میگوید که برای کارمندان عادی زندان یراق استفاده کردن یا که اونهایی که با زندانیان مخصوصا کار دارد یا که روابط دارد معامله میکند، در اونها یراق شدنش قطعا من است. فقط یراق به پاسبان‌های بیرونه اجازت است یا که در حالت‌های فوق‌العاده به امان‌هایی که وارد زندان میشوند یا که همون حالتی که میشود اسیان، برای همون اسیان خاموش کردن به اونها اجازت داده میشود. یا که گویم که در همین حالت هم چی است؟ باید که همون نفرهایی که واردی از بیرون همون امان‌ها و نیروها وارد میشوند حرکت کنند که حفظ جان محبوسان را باید حمایت کنند. اسیان شد گفته چیکار نکنن؟ کشته نپرتونن. لیکن ما میبینیم که چی شده است؟ گویا که به همون سیر و گشت برآورده است یا که برای حساب برآورده است از جانب یک زندانی یراق گرفته است و همون زندانبان گویا که تیر پرانده است. حالا اینکه در حقیقت کارمندان عادی زندان همون دوبینکه های ریزینی دارن یا که پرتساف که میگوید همون بالونچکای گازی دارن که وقتی که با معامله با زندانیان میکنن با اونها یراق اجازت نیست. چگونه اون نفری که یراق دار نزدی همون نفرهایی که گویم که محبوسان رفته است؟ این یکم مسئله. دوم مسئله همون محبوسانی که بودن کشته شدند، با چی جرم کشته شده بودند و کی بودند، نام و نسبشون، برای چی امروز تقریبا 7-8 روز 1 هفته گذشته است یگان معلوماتی پوره نیست. با چی جرم بود که اینها به همین کار یا که به همین عمل دست زدن؟ حالا اونکه یک نفری که گویم که کارمند مقامات، حالا که در گویم که در اجرای وظیفه بود، همه زندانی میداند که با اون نفر این کار را کردن چی است؟ به حیات خودش کرست یا که خط زدن است. حکمش 20 سال 25 سال تا حکم ابد است. یگان زندانی جرأت نمی کند که یراق
از همون گویم که از چی گیرد؟ از همون زندانبان گیرد. لیکن ما میبینیم که چی است؟ گویا که این نفرهایی که حالی در زندان موقتی بود حالی حکم نگرفته بودند، برای اون که یا که حکم گرفته بودند با اونها این گونه عمل روی داده است و هر سال همین گونه در تاجیکستان گویم که اسیان ها در زندان ها می شود و محبوسان کشته می شود و چه خیلی که در نشریه ها یا که روزنامه ها می بینیم که چی است؟ از جانبی گویم که همون زندانبان ها هم یگان نفر کشته می شود. این خیلی بسیار سوال های زیاد می آورد که برای چی در تاجیکستان هر سال فرزندان این ملت کشته می شوند؟ برای چی در زندان ها نفرهایی که زندانی شدند برای اونها امنیت نیست؟ برای چی قاعده و قانونی همون گویم که زندان از جانبی همون نفرهایی که زندانبان ها هستند، کارگرای زندان هستند، رعایت نمی شود؟ برای چی در زندان های تاجیکستان اصلاحات ها نمی شود؟ چه خیلی که سال 2025 در ازبکستان شد چندین هزار دله های جنایتی را سود از نو بازدید، پرونده ها را آموخت، چندین صدها نفرهاشون آزاد کرد و بسیاری نفرهاشون چیکار کرد؟ حکماشون از همون چیزی که عدالت حکم گرفته بودن، حکم ناعادل گرفته بودن، اونها را چیکار کرد؟ کم کرد. لیکن در طول 34 سال ما میبینیم که چی است؟ نسبتی مردم تاجیکستان این عمل ها نیست. حتی که رحمانوف در یک برآمدش گفت که چی کنید؟ همون نفرهایی که لایق مانده بودن از این منبع زندان نکنید. وقتی که این رحمانوف این گپ را گفت، اگر که این قانونی باشد اون نفرهایی که بلایق زندان شده بودن اونها باید که از زندان آزاد میشدن. لیکن ما میبینیم که تا امروز در تاجیکستان همون نفرهایی که بالایق زندان شدگی هستند در زندان ها باقی میمونند. اون نفرهایی که در خارج در همون رسانه ها گویم که در رسانه های مخالفین لایک ماندن، اونها را مقامات تاجیکستان زنگ میزند، میگوید که به تاجیکستان بیا، کاغذ میفرستد، کاغذ گویا که بخشش میپرسد از جناب عالی که اشتباه کرده است، لایک مانده است، من بعد این عمل را اجرا نمیکند و در همشان دیده میشود که ماده 307 از برای همین بسیار سوال هایی که هست که امروز باید مردم به این حاکمیت رحمانوف باید که دهد، از این حاکمیت پاسخ طلب کند. این چگونه است که وقتی که هر سال 10-20 فرزند این ملت در زندان ها با نام اسیان شورش کشته می شود؟ برای چی رحمانوف وقتی که یک سخن را میگوید او سخن عملی نمی شود؟ مگر رحمانوف رئیس جمهور نیست؟ یا که عرابکش بازار است؟ وقتی که رحمانوف یک سخن را میگویی این عمل جنایت نیست میگویی، برای چی نفرهایی که یک وقت لایق ماندن اونها را از روسیه طلب میکنی که برگردن به تاجیکستان؟ برای چی کارمندان وزارت کارهای داخله این چیز از چی طلب میکند؟ برای چی طلب میکند که مردم تاجیک که امروز با زن و فرزنداشون در روسیه کار میکنن، به مهنت مهاجرت رفتن، مهاجری رفتن، امروز از مقامات زنگ میزند بیا، وقتی که میروند 50,000 100,000 تا 200,000 سامانیشان میگیرن، باز میگویند که رو. این ظلم بس نیست برای مردم تاجیک؟ از برای همین آن چیزی که امروز در همون زندان خوجند شد میگویند که اسیان است، من میگویم که نه، بلکه این یک ساختکاری بود. باید که مقامات جواب دهد، برایت گوید که چگونه نفر زندانبان با یراق، حالا که قانون جمهوری تاجیکستان من میکند که زندانبان کارگری عادی زندان، همون نفری که با محبوسان زندان سر و کار دارد، به او یراق با یراق نزدیک شدن به همون محبوسان من میکند اون نفر چگونه به او
به نزد محبوسان رفت؟ به این چیز باید جواب دهد. از برای همین طبق هم قانون ها اگر نگاه کنید چی است؟ این قانون شکنی است. قانون شکنی نه اینکه از طرف گویم که محبوسان بلکه از طرف زندانبانان شده است. ممکن که از همون نفرهایی که یراق گرفته است کی است نامش را نشر کنید. ممکن که خود همین دولت همون نفر را چیکار کرد به همین عمل تیله کرد که اون نفر یراق گیرد بعدین دیگر نفرها کشته شود. از برای همین اون چیزی که در زندان خوجند، در زندان وحدت و در دیگر زندان ها شده گذشت باید که این حکومت باید پاسخ دهد در نزد مردم. یک چیزی که هست که باید من باز گفته گذارم، یک نفر وارد شد گفت در مسئله برق سال 2025 وزارت انرژتیک تاجیکستان در سال 2025 دیروز در همین وزیر انرژتیک تاجیکستان گفت که 1.5 میلیارد کیلووات ساعت صادرات برق را به بیرون از کشور زیاد کرده است. 1.5 میلیارد کیلووات زیاد کرده است برای فروش. حالا اینکه ما را بر مردم تاجیکستان میگوید که ما برق نداریم، آب نداریم، آب انبار آبش کم است، لیکن 1.5 میلیارد گویم که کیلووات به خارجه فروخته می شود. حالا اینکه باز یک چیزی که هست که میگوید که به مردم عادی از این سال 41 سامان و 41 درم و چند قدر با سنت دارد، تقریبا 42 درم یک کیلووات. اگر که از 10 کیلووات مردم زیاد استفاده برند در آن وقت نرخش 94 گویم که درم می شده است. نگاه کن، برق از آن مردم است. با این حکومت میگه که شما فقط 10 کیلووات اجازه دارید که چیکار کنید؟ استفاده کنید. اگر که شما از 10 کیلووات زیاد استفاده کردید 94 درمی میسپارید. شما دیوانه هستید یا چی؟ مردم احمق است. وقتی که شما سازشنامه با افغانستان بستید، قرقیزستان و قزاقستان بستید، بله در گویم که کنترکت سازشنامه افغانستان 41 و 47 درم است، لیکن ازبکستان 19-20 درم است، قزاقستان 34 درم است، قرقیزستان هم همین گونه است. باز وزیر انرژتیک میبراید میگوید که قرض تقریبا 3 میلیارد و 634 از 8 میلیون سومانی میگوید، از این 1 میلیارد و 161 و از 7 میلیون سومانی از آن اهالی میگوید. تو وزیر احمقی یا مردم احمق؟ رو یک بار از در هر مردم رو پرس، اگر که 10 سومانی از همین برق همین مردم قرضدار باشن، همون کارگرای برق کو پیش خانه درش آخوری گاو میکند، همین چقوری میکند تا ندهد همین مردم کو گویم که آسوده نمیموند کارگرانی برق. تو میگوی که 1 میلیارد و 161 میلیون سومانی مردم قرضدار است. از برای همین تهمت به مردم بس است. مردم سری وقت پول برق رو میدن، حتی که برق نیست پول برق رو میدن، آب نیست پول آب رو میدن. یک وقتا گاز نبود لیکن پول گاز رو میدادن. از برای همین ظلم بس است، فریب بس است. لیکن دیگر کارخانه‌های صنعتی، نهادهای دولتی 2 میلیارد و تقریبا 400 تقریبا 500 میلیون سومانی از برق تاجیک قرضدار است. کارخانه‌های صنعتی و نهادهای دولتی. تالکو اگر من 10 سالش دیدم که تالکو طول 10 سال است که میلیون ها دلار هر سال از همین چی برق تاجیک قرضدار است. برای چی تالکو یک کارخانه تالکو میلیاردها درآمد دارد پول برق را داده نمیتواند؟ برای چی از کارخانه های صنعتی دولتی، نهادهای دولتی پول طلب نمیکنید؟ لیکن 20 سومان و 50 سومان کمبغل مردم تاجیک میروید از خانهش همون مجبورا میکشید میگیرید. و حتی بود که حادثه ها بعض قرضدارها را چیکار کردن؟ رفتن برقش بریدن.
این خبرها این در چندین رسانه ها برآمده بود. از برای همین فریب مردم بس است. برق مالکیت مردم است. اینقدر گویم که هر سال این گویم که سال 23 24 برق میشد، 24 25 اکنون 27. از برای همین مردم آگاه شوید. حالا اینکه برق تاجیک به دیگر کشورهای بیرون، کشورهای همسایه ارزان فروخته می شود، لیکن به اهالی با نرخ قیمت. برای چی به ازبکستان 20 درم فروخته می شود، برای مردم تاجیک 41 درم. باید که سببش باید وزیر انرژتیک تاجیک جواب دهد در پیش مردم. رئیس جمهور خبیث احمق برای جواب ده. از برای همین مردمی تاجیک این برق کلا مشکلات تاجیکستان مشکلات من و شما است. باید که از همین حالت ها باید که آگاه باشیم، باید حق خودمون رو طلب کنیم. درست برادر. سلامت باشه برادر عبدالله. سربلند باشیم. فاکتور مهمی که باید این ملت دانند. درست برادر. 100%. برادر درست میگه. 100% اون چیزی که در تاجیکستان نسبت یعنی که برق روانه شده است باید این ملت مردم خوب بدونن. خب بیننده عزیز گرامی، در گذاشتن لایکاتون کوتاهی نکنید. 904 5-6 نفر در نظرسنجی اشتراک کرده است و 413 نفر به یعنی که گذاشته است. بله سلام علیکم بفرمایید. سلام علیکم. و علیکم السلام. بله افیر در پیوست کردین؟ افیر در پیوستی و گبزه و همون مسئله گفتیم همون در اولی صحبت قید کرده که مقصد مردم حضور میکنم، اسفالت میکنم، مکتب میسازم. همین مسئله عبور کردن وطن در شریعت در دین اسلام یگان حکمی بد کرده گیان؟ نه در اسلام حکمی بله اگه سوال دادی از نگاه شریعت اسلام یگان کاری بد کردگی نیست، یعنی که منظور از عبور کردن وطن. ولی همین اگه بس خیده گپ زنم اگه وقتی که سوال دادی گوش که ده گپ زنم اخی سرس منشه معنی بردش بیست. ما پلی انداز میسپریم، پلی راه میسپریم، نلاگی دراجنی فوند میسپریم. بیست اخی اگر که گپ بیست گپ سوال دادی گپ زنم گوش که ما دراجنی فوند میسپریم، انداز میسپریم، دولت بیوجت داره. همینا را باید دولت از بیوجتش درست کنه یا که از مردمی که دولت 200 سومانی پنسیش میتیه همو را مجبور کنه که تو پلی راه بتی. در شریعت اسلام این ظلمه و این ظلم جوش جهنم شخص ظلم میکنه. ایرا الله در قرآن میگه خداوند ظلم به نفس خودش حرام کرده است و ظلم به بنده هاش هم حرام کرده است. با همون خاطر رحمان و از ظالمه. سوال ما میدونی چی است؟ سوال ما رحمانوف در کجاست؟ خودت یا آدمی چی وظیفه داری؟ وظیفه تبگو تا کمونم تبگو ما بفهمیم کی خودت؟ یک شهروند یهودی و موزی گوش کدام مثلا نه من راه سویتمون رحمانوف که بردیم تپیدیمش پدنالتا بعد میدونیم راه چه روز کنه دولت. ما سوالت کیسیم رحمانوف در کجای؟ من در مسئله برنامه من رحمانوف در کجاست؟ همین خودت رحمانوف پاسلید می‌وریم همین مسئله آخی تو همین مسئله برنامه دا گبزه مسئله برنامه دا گبزه رحمانوف در کجاست برادر گرامی؟ سوال من همین مسئله برنامه کدی گپ میزنم. خلاص مسئله برنامه کدی گپ میزنم. گبزه گوشت میکنم. مسئله برنامه کدی اینم یک شهروند یهودیت درسته که روبری دولت همه پرسی که کجا در این هم یهودی قرشونه تو نپرسکی میگه نپرسکی رحمانوف در کجا است؟ سروری دولت وقتی که شهروندش نپرسه من زدگی نیستم اوتری راهبری دولتی ترا اوتری راهبری دولت زدگی نیستم که ندونم همین بچت ندیده چند روز نمیپرسه که همین اوتای ما در کجا گوش کن ای خلاص گوش کن همین مردم پرزیدنتی که انتخابش کرده است با گفتی شما چند درصد مردم پیشوای ملت انتخاب کرده گیان؟ سوال چند درصد؟ با پررنگی
با پورگی از من سر کرده تو خیران شهران با پورگی آواز دادگیان همونه که سالهای 90 خلاص بیا سوال ما بیا مالش نه گوش که بیا پاسوشستو میریم برادر گرامی پاسوشستو همین پیشوای ملت 99 از 9% آواز دادگیان درست بله همین 99% حق داره که بپرسه پیشوای ملت ما کجاست یا که حق نداره ایرا پرسه مردم همه باوری کامل دارن که روبر دولت منطقه پیشوای ملت در طرف سرم سویابان است باید سویابان همون زونتیک سویابان در کجای در درونی مورکای در کسالای در خیتوی در پیش سینزیپینای در کجای همون سویابان همون زونتیک در کجای افتو برومدگی دیگه مردم در تای افتو نمیخواهند بستند برون بریده است میخواهند همون سویابان ببینن همون سویابان در کجای خدا یه آدمی گفته گپا مقامدار ای در کجای هم پیشوای ملت ما میخوایم بدونیم ها یعنی که اون ده همه جا مثلا هازی خودت قطعی مثلا خودت هازی قطعی اویلت شتگی در خونه در پهلوی شما هم در پهلوی تو هم در پهلوی اویلت سوال نه مثلا رمون گپی خودت میقپم میگوی که پیشوای ملت در همراه ما در بری ما خودت قطعی اویلت شتگی در برت شتگی پیشوای ملت پرزیدنت فرانسه را هر روز میبینیم هازی ما میدونم که در کجای امروز میدونم که کجا رفته است امروز میدونم که در کجا رفته است قطعی طلبا رفته است اوقات خورده است رفت خودش اوقات خورد رفت خودش این هم امروزه پرزیدنت فرانسه مرحمت مانشده همی آدم هم امروزه کاری دولتی همی پرزیدنت فرانسه را ببینه هازی من نشانت میتیم نه هازی من همی هازی تای پرزیدنت فرانسه پرسیدی خلاص پرابلم نیست هازی من پرزیدنت فرانسه را ترا نشانت میتیم مانش همی را دا ببیننش همی را مونده ببیننش همی مردم ببینن که همی مانشده همی پرزیدنت فرانسه را مردم ببینن مرحمت بمونش خلاص اینا هازی میگمد من که پرزیدنت فرانسه امروز دک جو بود اتو ابیتا دک جو بود دینه دک جو بود پرر دک جو بود چکور کرده است بود کیرا وخوری کرد سروازیرشون روز برام چی گفت امروز چخیل مردم دینا مردم چخیل میتینگ کردن چی گپ بود برای چی میتینگ کردن مکتبا میتینگ بود مکتبا تو صنفی 6 7 معلم مکتبا میتینگ کردن یعنی که درس نبود طلبا برای چی برای اینکه گریف بود مردم همه یعنی که معلمو مثلا میتینگ دیگه یگو مسئله عبودونیه به نظر نمیگیره ما مثلا میتینگ برای اینکه مردم ما وقتی که من ای پرزیدنت سوالت میکنم تو میگریزی که پرزیدنت دک جای برای چی برای اینکه نمیخواهی که جواب بگوی دکدام گپم هازی نه من هازی همه پرزیدنت فرانسه را میمونم هازی بیا یمان همو ویدیو را بگیره بمونه تا اینکه ببینید هازی میمونمش میبینی پرزیدنت فرانسه یا دولتی ابرقدرت یا دولت سلاحی هسته‌ای یا دولتی که بزرگترین دولت اروپایی اقتصاد دولت اروپا پرزیدنت فرانسه را تماشا کن این هم پرزیدنت فرانسه امروز مرحمت تماشا کن پوز شامبلان کده تو اینکه Après, c'est une fonction qui te mange beaucoup de ton temps. de ton activité, de ton... همین امروز این همین امروز تماشا کن من ترا گفتم که ما پرزیدنت هر روزه عملی میکردگیش در همون سایت تو تماشا که بعد گپ میزنید باز تماشا که هازی بو میمونه اینا خودش رفت خود چکرو رحمانوف شکمش میمونه هم طریق نه رحمانوف شکمش میمونه که همین طریق همین خودش اوقاتش میگیره میخره حتی مردم طلبا میشینه اوقات میخره اوقات میگه که چخلای میگیره موسروش میپرته یختیش میروه اینا که طلبا نمیکنه یعنی که اگر نمود که پیشوای ملتی ما زنده بود شکمبای اولی ما طریق ابن 7 دختر چند هزار دوماد نمیگنش برای چی برای پرزیدنت مردمی ای خوب دقت که خوب نگاه که شش فرهنگ رحمانوف نگاه که شش تا خود اوقاتش گرفت تس رفت موسیقیش پرتوف تس برآمد برفت رحمانوف دیدن طریق نه سوال
پرزیدنت که همیرا 50% آواز دادگی نیستن، همیرا 50% مردم آواز دادگی نیستن. مطرح سوالت کرده سه موسیقیش پرتو یمیس یک تا نمونه بیا که رحمانوف رفت قطعی سلدتو خورد اوقات خوردگیش خودش گروه بور بر پرتو در موسیقی برامد مردم رنگی یک آدم عادی پیشواش که 50-52% آواز دادگی نیستن همیرا 51 چند آواز دادگن. تو میگوی 99% مردم رحمانوف آواز دادگن. میگن دک جای میگوی تو چیکار داری که دک جای؟ من میخوام پرزیدنت بفهمم که دک جا های. من میخوام بفهمم که تو دروغ گفته است. گبزه رحمانوف دک جای سوال جواب ده. خلاص گوش دارم. رحمانوف دک جای رحمانوف سوال جواب بگو. وقتی که رحمانوف در سال جنگ و در سال کرونا بین مردم در میشیش میفرسد یک داره چوی شما میشیش خونه به خونه این خیلی چیزا در دوره اسویشه دهشی لوگوی روبری دولت میره در مکتب میشنه میخوره اینمی سوالی من همیه که رحمانوف دک جا های کرونا ویروس برگشت حوزی با میگومش که رحمانوف دک جا میگه اسفالت کرده است مردم ها گفته است که اسفالت کنه سوال من جواب بگو رحمانوف دک جا های سوال ای مردم اسفالت در همون یک رحمانوف دک جا های سوال رحمانوف دک جا های رحمانوف دک جا های سوال ما میخواهم که بدانم که رحمانوف دیدی نیست وقتی میگم رحمانوف نیست باور نکنید اینا رحمانوف نیست اینا رحمانوف نیست رحمانوف هم میگم که نیست باور نمیکنه که رحمانوف نیست میگم رحمانوف نیست رحمانوف نیست وقتی که میگم رحمانوف نیست رحمانوف نیست دیگه برادر من گپی زیاد قطعی خود زدنی نیستم ولی ادریس من قطعی خودت گپ ندارم برای که تو دروغ میگوی تو میبرو اینومی ما چوم چه گپا نشر میکنی و همون خاطر من قطعی آدم دروغگو گپ نمیزنم تو دروغ میبرو برنامه میکنی برای چی اینومی ما دروغ برنامه میکنی ترکی اجازه داده است اینومی ما دروغ برنامه کنی تو کافری برای کافری خطا کم بگی ما با یگان کس کار نداریم به عقیدت یکی تو دروغ میگوی ای خدا بترس تو خدا کو نداری خای همو ای زردوشت ای همو بت ای چیزی که میفهمی که یعنی که هست همو بترس خو به این شکل قطعی یعنی که روز بعد بگردم بگم اردشیر کان تبزا داری بز بالا را بخواب دفش تو برام مالایزیا بعد بگردم میگن که یگان گپ دیگه میزنه دروغ نگو من تهمت نکن برنامه کرده که محمد اقبال گرانی گپی زور گفت آنای تاریک کارتون چای دل خودت گپ میزنی برای چی تهمت میکنی منو نه ما داده تهمت در برنامه همو یک کانالی 4 تا دوری گفت گپا نمیدونم 6 تا به خدا و پدر جمع شدگی دم کانال درآمده تهمت کیسه کی محمد اقبال من ایتاری میکنم تاریک کرده است من یعنی که برآمد کرد تاریک گفت تاریک گفت عدل خود شرح میکنی گپو بسکا دروغ نگو دیگه دروغ نگو نه بین ما و تو چی فرق داره کمارا بگو که تو خدا داری نه من ندارم هیچی یگان فرق نداره تو به خدا نگشتی که نه به تو دروغ گفته ایسته یا آدم دروغگو چی فایده داره گپ زدن قطعی برای پشت کار برو چه گفته که حمزه بک شما میکنید ایجاد مردم احمق کرده این همین خیلی نمی مردم وقتی که میگویش که رحمانوف کجای جواب نداره میگه رحمانوف اسفالت که مردم اسفالت میگه چیکار میگه رحمانوف دک جای میگم رحمانوف دک جای میگه رحمانوف دک کرونا ویروس قطعی مردم رفت اوقات خورد رحمانوف دک جای رحمانوف مردم آواز دادگن ای مردک مایلش همین ماکرون 51% بازور آواز دادگن بازور گذاشتگی چند تا آواز دیگه را نکلیکا کن کلیش کن بعد گذاشت سوال رحمانوف که 99% آواز دادن مردم حق نداره که بدون پدنالتش کم دک جای نه حق نداره که بدونی که رحمانوف دک جای برای چی برای اینکه تو حق نداری رحمانوف بدونی که دک جای نگو که رحمانوف دک جای بله السلام علیکم علیکم السلام بله چی میدونم همون خیلی گپ زمان در وقت در اکرانم در ویدیو بدرو اگر گپ زنی مرحمت به ویدیو بدرو گپ ولی در اینجا نه تر مردم نمیبینن لازم نیست که ویدیو ما گیرون کنم گپ زن یک روی مبارک کبینه خلاص ان شاء الله همین روی مبارک ما در اکران دیده است گپ زن برادر گلاس نه گلاس برادر برنامه جای شوخی نداره اگر اگه گپ گفتنی گپ زن گوشت میکنیم اگر نداشته باشی گپ وقت برنامه را نگی گپ داری گپ زن گوش میکنیم
ما هم برنامه رو تماشا کردیم تماشا کردیم بس در هفته ساعت که اومدی رحمان داگی جویا خلاص داگی نمی سوال همیه جوابش دادنی داگی جای چیوا که چی فرق رو گجودا باید обязательно بدانی وای دونستانش نه یعنی تو دا فرق نداره که رحمانوف داگی جای یعنی مهم نیست یا مقصد یعنی برای خودت ابسولوت نه مهم نیست یعنی که مونش عکسی همی برادر این نداره یگون چیز که مقصد که چی کنه بله گابزا های بدن نبودن او ایمو سلامتی بخیم که گجودا باشه نباشه سربلند باشه خانواده باشه سرش درد نبینه خلاص مالش سرش درد نبینه پرابلم نیست سرش درد نمیبینه کجاش درد نمیبینه مهم نیست مهم همی است که رحمانوف در کجای خود جواب داده بتونی اگر رحمانوف در کجای گپ زد اگر که جواب داده نتونی مهم نیست گپ زدن برای که قطعی خودت برای رحمانوف گپ زنی یعنی ما هدفمون قطعی رحمانوف در کجای سوال همیه اگر جواب داشته باشی مرحمت گپ زد اگر جواب نداشته باشی یعنی که این مردم بسیار بد قرشون کرده که نپرس که رحمانوف در کجای یعنی باید نپرسی که رحمانوف در کجای رحمانوف در تاجیکستان در کجاش شنبه میدونی شنبه یعنی رحمانوف در شنبه در خانه شایه نمی گفته گپو خودت باور داری در میگفت که رحمانوف در تاجیکستان های در شنبه یعنی کم ترپیش خونش رفت کم ترپیش حتی هست در شنبه خودت بله بله در شنبه کم ترپیش گذشت رفت خونش درست؟ کم ترپیش دیتا ساعتوی اگه با ساعتوی شما چنده شما ساعت خیلی ماشین دا بود ماشینی تری گروباواز بود یا که ماشینی تری زین آدم آواز اون کارتیش خطه برانش کوی خیلی آبیش نمیره کو با تاسیکل ماشین و گایی و پیش برای چی با سفرورجدنی میره و ای مردمش میترسه برای چی پیشوی میلاد بوده است ای مردم چی میترسه ای کی میترسه نه ای کی میترسه این کوروی که وای دا بکن مثل افسوزش بکنی همه دولتو دا خیلی هکا نه در بسیار دولتوی تری نیست پریزیدنت قطعی همین مبینی ما پریزیدنتش خودش توقع بسیار فرم گرده اینه دمی فرانسیا پریزیدنت توقع فرم گرده خودش ای اخرانه توقع میگردد با دروش بستکانی او قطعی میشپنش با دروش بستکانی او میشپن میگن که تو کراچی او خمرده که نبوده که زنت پرابلمت کرد اینه تریه گفتی گپو ای ما تخم میزنه ای تخم زنی و رحمان فا زیق بوده سی مردک تو زیق شده بعد رحمان فا بعد تخم زدیم یا نهرماتی طرف شما ما یعنی که باید حرمتش کنیم با رحمان و ما را حرمت کرده که ما حرمتش کنیم چی با حرمتش نمیکنه برای که ما او را انتخاب نکردیم او یا دیکتاتور دیکتاتور مردک گفت گپو 5 براتبه که پریزیدنت ای در دولتی که دیکتاتوری نباشه ایده دوره زیاد نمیسته حق ایستاده نداری اصلا بگویی تو در دین اسلام خوندگی مثال خطا میگه که من خوندگی همین الله میگه که اگر من بخون اگر مثل دینیو برزیل بخیده که تر ایجاد مثال نجو کنه روشون نمیرسه درست اون گپ نیست ولی الله سبحانه و تعالی درست باور داریم باور داره که اون مردم نه اون الله موندگی در سر وظیفه الله سبحانه و تعالی بزرگترین ظالما را در قدرت ماند تا اینکه مردم با آزمویه که همینها با ظلم اثرشون دور میکنن یا نه خداوند تغییر نمیتید حال هیچ ملت و مردم میره مگر اینکه اون مردم حال خودشون تغییر نتین الله در قرآن میگه تاول متو ایدا اهولی بده به در همین سری مردم تاجیک وقتی در دوره بیم SSSR میگیره میشه که در دونی کادو از اون میدوده هیچ وقت در درونی آزی کادو برون از اون دادسیم یا که آواز ای مسجد برون نبرای بس همین میکروفون ریش داری ای خدا بترس بس همین ریش داری همین حوزی
ای در مسجد ای میکروفون بیرون آواز مسجد میبره آواز میکروفون سوال دکجو والله خطا باید دلوبای جاش ببرویا که دلوبای جا ازان میتن خوبا میخونن رئیس های حکومت ها من باید مثل ایمو رایون ما میان جماعت بکنن که قطعی مردم رئیس های جماعت رئیس های حکومت کدوم رئیسی حکومت اومده از جماعت کس کو امو حکومت رئیس حکومت نو شبگی در کدوم نوحیه که حکومت میان نماز میخونه سوال نداری دیدی وقتی آدم دروغ میگه کو دیگه گپ نداره هیچ وقت در تاجیکستان آواز میکروفون از مسجد بیرون نمیبره با همون خاطر وقتی که آدم هر روزه من خطبه های همون اماما را خطبه ها میدونم که 5 وقت نماز میخونی همون آواز میکروفون ای درون مسجد بیرون نمیبره خطبه را او شرط نیست که دو بزنی که ازام که همه شهر در حدیث آمده که همه ازام تکی گردوانه بشنوه گردوانه هیچ چیز بشنوه مردم تاجیکستان چند درصد مسلمان ای سوال 80% مسلمان است که اما 8% مسلمان باشه او همو اویله رحمان و مسلمان تمام دیگهش کافرند درست اینا شاگرد ابو محمد مدنی ما اویله رحمان فهمیدم که ابیزت اینا مسلمان برای که رحمان ما بودن نیستم چند کارتا حجی ای حاجی کشیدی بعد دیگه همین حج رفتی اومدی نماز هم نخوندی مسلمانی الله هر کس حج نصیب میکنه هو هر کس روزی همه حج رفته است هر یا حفظه و هر یا استریپتیزیور حج رفته است که تو باز گفتن چند تا استریپتیزیور بیار مود که حج رفتگی در گرد مکه گشته است سوال ما باید استریپتیزیور کار نه همین تعمر اما حکومتی که میگوی رئیسی حکومت ما میاد در مسجد نماز میخونه که اما کدوم حکومته که امری ابر نو شبگی من یا خو یا آدمی نماز بخونه اگون گپی گندش بگم ما تعریفش میکنم بو اگون کس ما شغلک نداریم های کدوم نوحیه همون نوحیه را بگو تمام میشه و نوشه نگی کدوم نوحیه خلاص دیگه گره داره گل نیست شیرنر خدا حافظ نیم چی بگم بخیرم برادر خطی دیگه من یگون گپ فایده نداره با همون خاطر یعنی مردم باید بفهمه که این همین ملت این همین مردم دیگه شما قطعی یگون گپ نداره یا همین فقط گفتی گپا کارشون همیه تو ایزا نمیکشه حقارت میکنی بود بله ای باشه تو گپ منازده موقتی خودت با چی گپ زنیم پیشوای ملت هم اگر بدونید اگه جای گپ میزنیم دومی گپ و تمام کام من تمام کام قطعی خودت گپ زدن اگر بدونی که پیشوای ملت اگه جای گپ میزنم درشی اگر که ندونی گپ نمیزنم سوال جواب میتینم ما سوال خودت جواب بدم تو سوال ما در جواب دیو کی مثلا چی سوال تا جواب بگم چی سوال ما اگه اول صحبت او بچه درباره اوبودونی گپ زد نگفتی که نه درباره گپ نزدم پرزیدنت جدا نگفتی من در مسئله ای که تو از تاجیکستان زنگ زده استی ما میخواهیم که بفهمیم که پیشوای ملت اساسگذار صلح و وحدت امام علی رحمانی ما اسماعیل سامانی ما در کجای سوال اینه با احترام گپ زدم در کجای سوال نه تو ما جواب میتونی ما اینا گوش کن اینا گوش میکنیم همه گوش میکنیم گپ زد عکس شما نمیشه نه من مقصد ما که سهر شب بگو دین را بگو پرر را بگو دکی جای پرر دکی جا بود میگومد من عکسی من نواری مکرون امروزش برای ترموندم و بعد از همین اولی بیست گوش که مکرون موندم اوزی بگوی بو گبزنی پرکرور را دینگینش هم میمونم برای یک بچه 14 ساله یا معلم کشتگی های اوزی اوش هم میمونم هر دقیقه و روز در همین فرانسیا
یک گفت گپو بچه 14 ساله معلمه را کشتگی معلمه کشتگیش بود با گفتی خودت هم بالا در تاجیکستان دیگه دولت تینج آسوده میگی چه واسه گفتی دولت بقوت های دولت ای در تاجیکستان زندانیا بگناهش مکشته سی خیلی تنج بقوه اما آرامای زندانی بگناه برده کشته سی مؤسسه تعلیمی که فرزندی مؤسسه تعلیمی تاجیک در روسیه کورچه زدن تاجیک قابل جان در روسیه کورچه زدن گرفتن آوردنش همون را رحمانوف اگر نمیموندش مهاجر نمیشید نمیکشتنش اولی من اگه برای مثلا من لوبوی گپی که میشوه ما لوبوی گپی که میشوه کو گپ میزنیم رحمانوف میدونی در که جای سوال اگر نداری من گپ نمیزنم دیگه اینا فرانسه نداره مهاجر فرانسه نداره و مهاجر نیستن و اومدن ترک کار میفرمان و متخصصا 5-10 هزار دلار اویلک داره چی معاشه که دوجه ما که خیانت به وطن کردیم گفتیم رحمانوف گفتیم که رحمانوف در کجا های آیا خیانت کردیم رحمانوف گفتیم در کجا های آیا خیانت کردیم پرسیدیم که رحمانوف ظلم نکه خیانت کردیم گفتیم مردم در زندان نکش خیانت کردیم گفتیم مردم برق بته خیانت کردیم گفتیم اویله و دخترات بگو که ظلم نکنن بچه های مردمش پیلی ویلی نکنن خیانت کردیم گفتیم که مردم غارت دزدی نکنه اسماعیلی نبیره بگو مردم تجاوز نکنه خیانت کردیم گفتیم قدرت همه بیزنس ها را در دستشون نتی مردم مونوپولیا نکنه تو اینکه بیزنس کنن خیانت کردیم چی خیانت کردیم کجا آخی من قطعی اگر تو جواب داشته باشی گپ راست بگویم گپ زد یک پیشوا دک جای رحمانوف پرر دک جا بود رحمانوف 5 روز پیش دک جا بود مرحمت 5 روز پیش کار در خدمت خلق و وطن دک جای کارش دک جای آنا جای کارش دک جای دک کدام طرف خونه نه جای کارش نمیدونم دک جای تو میکنی دایی چیم کجا گشتی خدا چیکار میکنی بیا وطن بیا کنی خدمت کن ما در وطن مونم خدمت کردیم در بیرون وطن مونم خدمت داریم و همون خاطر وقتی که نمیدونی که رحمانوف در جای فایده نداره دیگه چی بگم نمیره من چی بگم وقتی که گپ یگان معنی نداره عمر بله سلام علیکم استاد امیدوارم خوب هستی سلام و رحمت الله و برکاته بله برادر وقت ممکنه کم است رحمانوف بله با برنامه درباره رحمانوف و غیب زده دولت کی اداره میکنه دولت اولش رستم اداره کرده نمیتونه دولت اوزی اداره داره همو قدر امکان اداره داره اینمی آزاده است نمی کلخر دیگریش و این سگانه که طرفداری از رحمانوف میکنن این لعنتی اوجه همون مردش هم میترسن جانش کوز باری برومده من فکر میکنم چون که من خوبم دیدم این کیای گفتم هم خیلی نشنختم خشرو نشنختم گفتن رحمانوف چیمش محکمه چیمش محکم با چقدر مرده گفتم بعد من چی گفتنم طرفدارانه که طرفداری از این پلیدی کسی که ما در به خطا رفته میکنین مقامدارای لعنتی همین حکومتی ها همین دولت همین امام علی همین مقامدارا خودشون همین مقامدارا اینو ترسانچکن همین آدمی ترسانچک 90% ترسانچک اول میزنن میگن اینو ترسانچکن مردم از ظلم میکنن تو که ترسونن دیگر مردم نمیترسه از شما ای مقامدارایی که طرفداری از این پلید میکنین این لعنتی کو نیست نابود میشه و انشالله با شما کو جواب میدین فهمیده نه بعد ایجا در همین 2026 من برنامه نما از نوحیه گوش کردم همون سایره هایی که امام علی وای میکنه تربیت کرده با گفتگی که همون مخالفون کشتگی پدر و مادر شما گوش کنین همون سایره هایی که کلان کردگیان قاتلوی که طرفداری از امام علی میکنین همون
فکر کنین شروع کلاتون کار فرمین که نمو امام علی خودش پدر و مادر شما یکیشتگی اولاد شما نیست کرگی با شما استفاده برده با از دست شما با دیگر آدمای بیگناه کشته است. میگه مخالف اینم خوینو کشته گفته برای اول شما در سرتون گیرین. بعد همین طرفداری همون حکومتیایی که طرفداری از امام علی میکنین همین مردگی ای من فکر میکنم همین لعنتی اوجه ای مردن بهتره یا اوجه مرد. از مرده این شما سگان کلخر میترسین. کلا دم کردگی همین ای خنخریه ای حرامخریه همین دم کردگی کلخر رو ترشیدگی پاتو از همین امام علی میترسین. کمتر فراستون کار فرمین که شما چیکار کردین پگای امام علی نابود شوه کو مردم گشتی تنتون میخره. شما فکر نکنین که این مردم دیگر جونشون در همین قرتوخشون آمدگی. اینا مثلا من فکر کرده که تو امام علی به این ظلم یا مقام داره که به این ظلمتون من تسلیم میکنیم. من نبرو سری من اگر یک قدم ظلم بیاید یک قدم در من دوین من 100 قدم در سن شما میدوم. اگر 100 قدم در سری در طرف من دوین 100,000 قدم ندوم والله قسم کو من زید شما تو زمانی که همین جان در بدنم خون در بدنم حرکت میکنه من زید شما جان میکنم. من واقعی از شما لعنتی نمیترسم. اینا فراموش نکنین که فراموش نکنین که اگر رستم شوه کو اگر رستم شوه والله قسم ای مقام دارو اگر رستم شوه والله قسم بالله قسم تالله قسم کو وضعیت شما هم چنون بد میشوه که بعد افسوس خورده کو همیشه جان در همه قرتختون همی افسوس خورده همیشه جان برآمده میره از همه بدنتون افسوس میخورین. کارای میکنه کو یک و یک نابودتون میکنه. اینا فراموش نکنین. در کار باشد دختراتون ای پیش چشمتون میگیره میبره. با ایجا چی گپ مونده که ایجا در سال 2026 امام علی نمیدونم ولی جونش برآمد بولی چی شد خوام در اومدگی بخوای زنکوی گفته که فرمان داده که بو سطر کلن گرفته شود پیشی براشون شده. اینا با نمهاد من گوش کنیم. اینو رحمانو دیگه انشالله که تمام خدا خواهم امره هم آزاد میشه. سلامت باشی برادر گری. بارک الله. الله حفظت کنه برادر. سلامت باشید. بله بیننده عزیز گرامی در گذاشتن لایکاتون کوتاه نکنید. قریب 50 نفر اجدا داره. اگر 60 نفر گه دیجا خواهش میکنید 2 دقیقه صحبت کنید تا همه صحبت کنن. یعنی گپای هر خیل گپای عمومی نزنی. هم ما میفهمن که رحمان زیدی سطر زیدی دین تا زیدی اوچت زیدی پدر تا زیدی دولت زیدی ملت همه کارمون کرده است. همین فقط سود دل مقصد برنامه دا گپ زنی. بیننده عزیز گرامی در گذاشتن لایکاتون کوتاه نکنید. 455 لایک و 1028 نفر در نظرسنجی اشتراک کرده است. کامنتاریه های می نویسید اوید به موضوع باشد. مسلم بله. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. سلام و رحمت الله و برکاته. بله. استاد این چتا چوپلوسا بسیار شیدانا. وقتی اوجه جنبروی رحمان فایده که باید اخی یختی چون نشون بتیم میکنم که باریخ دیگر روی کرده سشون آخه جمعشون کرده که جمعشون کرده رویشون کرده سه که ملت حمایت کنی با خدا در روژاشون نیستگن ظالمانه در اینمی روژش بین الله اما خیلی کرده ایشون هم خیلی نشون داده سه که مردم که روژه یمی بدبخت سازی بدست بین ظالم نیستگه در روژشون با خدا اینا ای چوپلوسات باور کن اینا تک تا پسوتی بگیریم فکر کنیم اینا ایمال و ملک زن فرزند کودک چودک خچون میترسن با خدا قسم ای رحمان و فهمان و هیچی نمیترسن اینا میترسن که این ملت بخیز اگر اینا حتما میدونن که یک کسا نه یک کسا ظلم کردگن زیدش میبیاید. بله سلامت باشی برادر درسته برادر مسلم بارک الله زنده باشی خدا باشی سلامت باشی ان شاء الله که وقتی پیروزی این ملت رسید
آخی برادر من دیگه گپ ندارم خطی خودت گپی من معنی نداره وقتی یه آدم خطی که گپ معنی نداره چی در حالی ما خیلی نگفتیم چی آخی من سوال جواب میتیم سوال دادی بیا جواب تیمو سوال رحمانو دکی جای سوال ما همیه مرحمت دکی جای نگو تو چی کارش میکنی نمیشه همون نمره کماندان تیم بیزار کردین که خطی هموزا بتی نمره کماندان بتی رویش میکنیم بسر رحمان فهمیشه و بسر اوزاده روانش میکنیم که اوزاده را یک خیلی اسبق خیلی گفتی گپو اگون چه پوفش کنه بله السلام علیکم. علیکم السلام و رحمت الله. استاد گرامی سوزی خوبی. الحمدلله خیلی کم ختم چاپلوسی بله گپ زد. من برای همون دو قدم لعنتی حرامزاده بگم گفتنی هم بله رحمانوف میگه در خدمت خلق وطن هستیم. این ما خلقیم ما شهروند تاجیکستان این هم تاجیکستان زنگ زیست نه خونه و در دوره نه چی با فرزندو در قدیره هموندگی ما اگه جو کاری چی نمیکنیم کار میکنیم اویلی روزی کاریمون 70 سومونه پولی سویت ما میاد 500 سومون اومده اگه جو بتیم رحمانوف داگی جای ما بریم شکایت کنیم ما گشنه‌ایم نه تشنه‌ایم ما شهروند نه جواب بگی رحمانوف داگی جای میگه نه شهروند میگه گشنه و تشنم در رحموندگیم که جو بریم نه کودکش گریه داره تشنه‌ایم داگی جو ما که جو بریم پیش رحمانوف که جای رحمانوف ما بریم شکایت کنیم جواب نیست رحمانوف داگی جای میگه چیکارش میکنی داگی جای اینا مردم کارش داره شنبه زنگ زده استن کجا بروان میگه کی با گذشت اوش میگه گذشت با پیش ماشین با پیش خونه ما گذشت پلیس ویت ما 500 سوم اومده 500 سوم پلیس ویت اومده ما قطعی گوداکم در قدیره هم بودگیم داگی جای رحمان ما برام قطعی گاو زنم تو مو شهروند را جو با جو کنه ما ارز شکایت ندارگی جو کنه داگی جای کاری رحمان ما برام پیش بله 100% برادر ایجو برام اونو پدر نعلتی که ریشوشتن که تایکار پدرش نعلت فاشیستا او کن لسیدان دا بگی میکروفون یا امامالی رحمان فدامی دهان بزا خواب که کن روتاسیونا که مردم نمیتا بدخهرن مرده بو گرفتگی پدر نعلت میخیزی همون را حمایه میکنی و پشتگیری میکنی پدر نعلت نمیاد پریوارات میشود دیگه 30 تانی میویم اما گشنه و تاشنه قطعی 5 6 7 بوده که در قدیره در عذاب سگ 30 گرفته مستو کودکی جای رحمانوف بیاین ما را بینه نه اولی ما را بینه مستو درسته من 70 تومان روزی کاری اویلیگ میگیرم روزی کاری من 70 تومانه 70 تومان روزی کاری میگیرم ما باید رهبری کنم کودکام خوراکه بخرم نه رمضان اومد است قوی رمضان پول سوئد بسپارم چیکار کنم نمیدونم بله چیکار کنیم ناستو گیجو بریم ارز شکایت مون در گیجو بگیم سعید زاده شوریخی ریخینی پدر نعلت قطعی او وظیفت قطعی او چیز بگی دافشا مردم نگاه که مردم بدرو خونه‌شون بدرو ای کتگی و ای قمانمانی ای خودم کشتونه بدرو ای خونه شهروند بدرو ای پرابلم ای شهروند اوگو شوید نمونه مردم عذاب بکشه یک کس در کامنتر نوشته است که اکام بگو که یک کس نوشته است که اکام 500 سوم پلیس ویچ کار کس بگو کم آبازی کنه چی جوابش میگوی خیلی آدم نوشته است اینجا چیش میگوی پدر نعلت با ما آبازیان نمیرسه ساعتی 5 ساعت کار میره ساعتی نه ایشا میایم هشم میره و خون میره ما همون 500 ما هم با کپتینیک آو جوش کدگیم بودا کمونا دودگی با کپتینیک آو جوش کدم بودا کمونا چای دودگی نه این جواب آره همه گفتی گپا وقتی که یک گپ میزنه خوب دقت کنی برادرها والله بالله تعالی استاد گرامی حال ما ای سگ بتره نه والله میگم ما اینای ما وجه غم گرفتگی که ما چی بخریم برای پروداکت رمضان چی بخریم در رمضان چی حال میشه باشه چی روز میگذرونده باشه در رمضان ما 100% خداوند آسان کنه انشالله دعا کنه هر چه تستر پدنالت دفع شود تا اینکه این ملت ها دعا کنه تا اینکه پدنالت هر چه تستر دفع شود تا این دولت در دستی اهلش بخره انشالله استاد والله دعا میکنم هر روز سیرکن درو راه برای دعا میکنم استاد نبی پرزیدنتی آشی جان شیر مادرت حلال باد استاد همین تاجیکستان شیر مادرت حلال باد برای نمی خدمت کن بیا همین تاجیکستان پاک پیل بخش بده استاد انشالله همه کمبغلا بخش دنشینه خدا کنه که تسترک بریم رحمان فدف کنیم من خودم استاد با جای 10 آدم داشت خیلی روزگی میتونم که شیر مادرت حلال بوده این وطن سلامت باشی برای نمی خدمتات برای نمی خدر سلامت باشی برادر
الله عزت کنه. سلامت باشی برادر گرامی، بارک الله. واقعا هم مردم در یک وضعیت خیلی بدن میخیزن میگه تشکرش میکنی رحمانوف که دکی جای رحمانوف هم مردم کار داره، رحمانوف پریزیدنت او حقی گمشدن نداره. وقتی گمشدی مردم میپرسند که دکی جای جواب بگه دکی جای رحمانوف. بیننده عزیز گرامی 463 لایک ای مردم نخود 2900 نفر خطی چیزا 3107 نفر تماشا دارین که 463 لایک تو نگذاشتگی. لایک رو بگذاره ای چی میترسه تو اینکه مردم بفهمن بدونن آگاه شوند. پدنالت رحمان و مرده دیگه یگون کس برای لایک ان شاء الله یگون گپ نمیگه. خدا خواهد دیگه او آدمایی که برای لایک یگون گپ میگفتن ان شاء الله که خدا خواهد قضیهشون معلومه. هر یه لایک شما سببی آگاه شدن یا نوع آگاهی دیگری همین فردی همین ملت های. به همون خاطر هیچ وقت در قضیه نترسه. بله. علیکم السلام. ما همین طرف دولت نه طرف دولت ما مقصد ما طرف شمایه و همین یه چیزا باید کنم ممکنه گپ زنیم اکا. بله گپ زن. رجون همین وقتی که شما گپ میزنید سخن میکنید ما همین حیران میشم ده مقصد آدم تو چی درجه مقصد باید برای مقصد آدم ها را برای خودش در آوردن، آدم ها را به کنترل خودش چی کردن. چی اول هم دین را نظم میخونه، هم علم دنیایی را نظم میخونه، مقصد هم آدمی ذات نظم باید بفهمه. مثال همین هازی من یا دقیقه فهمیدم یعنی که من گفته سای یعنی همین جا من گفته سام که مردم سوید ندارن، مردم وضعیتشون بزیه با این ایدرونی تاجیکستان تو ای گباو نوشتگی تلفن تا تاجیکستان زنگ زیسای ای گورنا بدخشانسکی چی قدر مردمی پومیری را کشت. محمد اقبال کشت مردمی پومیری یا من کشتم یا کی رحمانوف کشت یا مخالف کشت کی کشت. زندانی کردن مردمی بیگناه محمد اقبال گمراهشون کرد یا اینکه خواستن گفتن که همین حقوقشون طلب کن برو زندانشون کرد یا امره پرابلمشون کرد 700,000 در سرشون زدگی بازی پدنالت نیست رحمانوف. همین مردم من گفتم که یعنی که رحمانوف نیست یا اینکه رحمانوف تو دیده خودت رحمانوف دیده تو نه طرف رحمانوف نه طرف من گفتی خودت رحمانوف دک جای سوال به طرف گفت ما الفورا حرف اش ایوش نظم میدونم خیلی حرفی نظم بدونی رحمانوف دک جای سوال مخت سوال دادم که من اودا کار دارم. خلاص من در آدم بی‌طرف در کار ندارم. میگه لا اله الا و لا اله الا مذبذب. الله آدمی که نه این طرف نه اون طرف منافقش میگه. من نگفتم مذبذب منافقه. با همون خاطر منافقا زنگ نزنه. آدمی که منافق نیستی زنگ بزن. یا طرف رحمانوف شه یا طرفی مردم باش. بله. وطن 665. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. امیدوارم خوب هستید اینجا. امروز روزی واقعا چوپلوسای چند قپش بود که این تاری بعد اشدی بعد نبود واقعا نه یه جهت خوبه دوملو مو اگم گپ شونا میگم اقرات نکنین برای این رنگ یادم جواب بگین اما نگاه کنین همون برآمدگیش هم دوملو رنگ یادم جواب گفتن نمیتونم برای که همین حکومت خودش هم تاری فرسوده های سیستم درونی همون حکومت هم تاری جزیره میدونن دانشون توالت های انا استاد مسئله برادر گشت گفت که روزی کوریم 70 سومونای 300 سوم آمدگیای ما چیکار کنیم مثال شرایط وزبینه آخه ای همون ده ها میلیون آدم یک تشایلی برآمده همین شرایط یافته برآمده گفته سعی میگپه این خیلی ما میلیون داریم در این همینجا مردار شبردهستن در همینجا گور کدهستن مرداره چندین خونه هم تاری فرسوده و به برقی و به نونی و به آبی ولی هم 70 سمر هم نمیوبم به چرا این ایره گب نمیزن اینه چوپلوسو شما هم درون ما هم درون مخی ما کور نستیم شما هیچ گو ما چند بار هم یک گپ گفتیم که شما هیچ وقت بجا کردن نمیتونین همون فحش و فویشه را ایشش بجا میکنین ایشش میزنن میبروی آخی توکی همی کورا میکنین پدر سگو انا استاد هم مسئله موضوع را کتو گفته بگذاریم در همینجا ختم از ده سوال کنم کتو جواب میگوی میبروی مردم دم
فهمو شوا با گفتی خود دام ورسای رحمون چی میشوا دوملو مردابوری ای کدوم جهت چی خود چخل مثلا ورسیه نفهمیدم سوال تا نه امی چیشی دوخین امی رحمون و فینا کاملا غیب زدگیه ایرا بجو کدنیان نمیشوا رسانو نگفته سر رسانو بخشش استاد امی ریدگیان خب کدگیان افیتیال نکه اعلان کردی نیسته یو هم خب کدگیان یا پروشونگاره نیجی قیدگیان یا می ترسن سیم وریان جا وجود ندارن یا ترسه یا پول دیر یا زود حقیقت آشکار می شود. اگر رستم قطعی آزاده 90 روزه 120 روزه رحمان و دادرونی خلادلنی که مرازلنی که بران جوگا کنن میبروید سیرا اونو حتما باید که در رمضان تبریک کنه پدنالات اگر روزه هم نگیره خودش باید برای بگه او مردم روزه بگیره زکات برای من ابتی بگه اگون گفت اگر رستم برای گفت زنه میفهمیم خوب چی گفت نه روز شدنی قریبی باید رحمان رو شکمی دمش قطعی برای اگون جو رقص کنه دستش یا اگون کسا دوینیک میکنن میبرن کروشی قطعو میخره رقص میکنه یا اینکه یعنی باید ببروید همین مردمش داد دوران نگاه دوران نمیتونن این زیادی بعد معنیش کنن نمیتونن زیادی بعد معنیش کنن و همین قضیه دوملو بخشش مقصد که ببرویم خیلی جوگا که خودش اینوالید میروم با فکر من سریوز نشیدگی خیلی با ابراد نام قصری خدا خواهی سریوز نیره دیگه گفتی که پا هم قدر پدنالات آخی 50 اوقات دیگه وقت بخری با دیگه و جرود کم مخی که های مردم های اشکوی داری مردم های نیک آخی شکم های تای که آخی کهدون های مردم نیست که آخی وقتی زدی گفتی که پا دیگه و جواب دارن هر چه میزنه میبروی خوردگی و دزی و غارت و ظلم و خیر افتار نبرو بردنش این همی کلش نکدن و کل خر سگا نزدنش خیر همی نبرو بردنش چی میشه دوملو این همی توکایه باید دوام بتا این همی که مستاد همی مردم انتظار واقعا مو انتظار مخی این همی که بزار شدیم همی اقی پدر همی اولاد کسیف با همی سیستم هایی که همی سرکوبگریش بزار شدیم نداریم برقی نیره برویم چوپلوسو گب زنین بزار شدیم در همین رسیه پتنت بی 10,000 شده با کی را کور میکنی پیتن عربی یا آدم 25-30 از خود میکنه دوملو رجیستراتو گرگر فرشی میبرویا هزار یا پرابلم های اینجا با بوده 15 دولت دیگه دا شکده چی میگنش اون هم پتپیسه چکده و در درونی جای نام دولت زده مرا سرکه سای جای کورشون گرفته سای بزرگ را در داده سای بودک جای کورا مردم در دیگه دولت هایی که سای سویت قیمت کردی نه او در این یه مو پیش او قیمت کرد بود یا داشته باشین اگر 100% اینا او قیمت کرد ولی پنسر ها اونو سنتیابر دا میوردورا او را کی میگیرد 4 پنسیونر میگیره اون هم سیلو با دستا میگیره کی مورا ظلم کنه و استرادا تمو ای پشتی و میکنین اینا را گاب نمیزنه نه چوپلوسو بله سریوز نیا برو نفر برنامه سریوز نیا گاب زنین تو کایم تاری اسم کشین اسم کشین اوش برو مده دین گاب میزنه 90% تاجیکستان مسلمان باشه چند تا کتابخانه دینی داره یک تنه داره روی چتون سیاقتی هم تاری کور پر کشبریتون درسته خیلی امیدوارم که دوملو یگامی سوسو میشه و برنامه دیگه ده ما باور دارم که چوپلوسا باز زیاد میبرویم با فکرم یک یگام راه شایفتن در کار که رسانه اعلانش کنه رسانه نداره که اعلانش نکنه رسانه ای حتما پدنالات یگون کرشتگیه یگون گپاس نیسته یه مردم نیسته مجلساش دروغن فرماناش دروغن خودش نیست رحمانوف نوبوتای ببروی گپ زنه بگذار ما را همه دروغو کنه که نه تو دروغ من رحمانوف نیست بروی گپ زنه ما میخوایم ببینیم رحمانوف در کجا های ببرو گپ زنه آزاده جوگاش نکن رستم جوگا نکنی اوتاتونه ببروش گپ زنه پدنالاتا بروش گپ زنه سلامت باشی برادر زنده و سلامت باشی سلامت باشی خوب بیننده عزیز گرامی در گذاشتن لایکاتون کوتاهی نکنید 488 لایکاتون رو بمونید در نظرسنجی که اشتراک کردن 1084 نفر اگر رحمانوف مرد یا رود رستم آید خوب است یا بد رستم از رحمانوف بدتر است 90% مردم
یعنی که مخالفی اومدن رستمان، 10% مردم طرفدار اومدن رستمان و الحمدلله دیده استودیت که خیل یعنی که از وجودی نبودن رحمانوف یعنی که چاپلوسا در یک حالت وجدان حتی نمیخواهند گپ زنن که رحمانوف در جای وقتی میترسه پرزیدنت کشیدی باید برای با مردم گپ زنی وقتی برای نشون بدی با فرمان درونی جوگا خاطی آزاده فرمان ابرو نمیشوید تری که سمبل آقا. بله واتساپ فرما. واتساپ. الو تمام دو صوتی خوبی. سلامت باشه. بله برادر. سلامتی خوبه که همه خدا با شکر که در این بین طور 5-6 ساله که کتی خیلی گام میزنیم یکم با بخیر تماس برآمدیم اکا. بله. فرما برادر. یک گفتن دارم اکا در خدمت. خب. با گفته‌ها روز صدات گم شد. آوازت گم. صدای حق گم شد. حق نه آخه صدات حتی یگان گپی حقی طرفداری رحمانوف حق نیست که طرفداریش کنی گپ زدم یگان خیلی تلفن کار نکردیم. اکا من گفت ما که شما اکا من اوگاز نه که ما 5-6 تا شما گوش میکنم. خلاص آخه گپ زد گپ زد. انا میگم که اکا من همیشه شما 6 سال گوش میکنم و گپاتون گام میزنه و عملاتون نه. مثلا چی عمل مونه چیکو کار در کره که گپ زده بگو بکنیم. اینا مثلا همین سالی شما دا همین مدت 6 ساله که شما همین کاری گرفته و همین سری منبری موجیشته سری منبری چیشتگه اکا هم باید سخن کنیم و همین گوش میکنیم یگام عملتون ندیدیم خود یگام عمل نیکتون ندیدیم بدتون هم ندیدیم. آخه برادر وقتی که ما در بیرون کشوریم عمل نیکی ما آگاه کردن مردم از جنایت‌های رحمانوف تا اینکه اوچت خواهرت خواهر من اوچای من مردم پدرت مادرت زندگی هر نک خشتباری داره از همون دسیسه های شیطانی رحمانوف آگاه شوند. این همیه وظیفه ما دیگه وظیفه نداریم. وظیفه ما فهماندن پیامبرای الهی وظیفه‌شون فهماندن رساندن ابلاغ رسالت بود و هر نفری که از امت محمد صلی الله علیه و سلم است میدونه چیزی را باید بفهمونه مردم. اگر ما در ارض واقع باشیم عملمون در ارض واقع میتونه دیده ولی ما فعلا در ارض واقعی نیستیم. در ارض واقع که بودیم عملمون میبینیم ان شاء الله. قل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون. الله میگه عمل بکنید تا اینکه عمل شما را الله مؤمنا و پیامبر ببینه چون پیامبر نیست الله و مؤمنا ببینه. بله دویم سخنم اکا خداوند هر کار جان داده انا 50 سال داده 60 سال عمر داده چه خیر میگیرش میبرش اون مثلا میگیره دنیا میبره و چی به همین کار شما فتنه میاندازید در همین جوزی که مثلا چی فتنه داشتین چی فتنه اینا میگه که امام علی مرد میگه دلیل نداری. یک هفته شد که امام علی مرد میگه دلیل نداری. یه هفته نشی 3 هفته شد 4 هفته شد 3 هفته زیاد شد یعنی که گفته اسم امام علی در کجای ما نگفته اسم کی مرد میگیم در کجای. سوال تو خودت با فکر شما میگه که امام علی مرد میگه امام علی مرد میگه نکی کاری نداری دلیل نداری. دویم سوال اومد نه همین سوالت همین دیوم بود بست آخی بست که سراسم نشاخی وقتی که میگیم رحمانوف در کجا های مرد است در درون مرگای در خیتوی در کجای بردگی تپیدگی شه در کجا های رحمانوف سوال همی های رحمانوف در کجا های سوال ای وقتی یه آدم نیست دروغ را میبرارن در تلویزیون میموننش که پیشوای ملت با یعنی که مقامات امنیتی شورای امنیت واخورده در مسئله داروی اسکتیزیسی و در مورد مواد مخدر صحبت کرد. کدام پرزیدنت پدرنالات قطعی شورای امنیتش در مسئله امنیت دولت ملت گپ میزنن در مورد مواد مخدر گپ زنن. دروغش هم میقپیم. این همی گپای ما یگان گپ از پیش خودمون نگفتیم. چی فتنه کردیم؟ رحمانو همین دقیقه 20 سالی همین اوتات 3 هفته گم شوا میکویش یا نه سوال الحمدلله چی بنا میکویش انا می ما پدنالات خچه اوتای همین میلاد میگه کوفته است نمیش دک جای اوتای همین میلاد دک جای گفته استیم چی کی گفته مرد روزی یکمی نمی ما یکمی فوریه انا در شهر حساب بوزی کلام بود تمام
мансабдоро тамоми мақомотдорои тоҷикистон дар ҳама ҷо буданд. бачааш рустам буд, ман ака муҳтарам чана мегӯям, рустам буд, исмоил буд, ҳамаш буд, қайниёш амриддин нақши фувайош буданд. агар ҳамин ҷа ягон мусибат мешуд ҳавои дар ҳамин чорабинӣ намеомаданд ку. نه ای تنسته همه خودشون به خاطر جوگه کردن کار نمیخواهند که مرد این مرد خیلی گوش که اوتای من ای اوتای رستم فرق داره فهمو دولت وقتی که پریزیدنت حیدر علیف مرد 90 روز در درونی ما چی بود بعد الهام علیف تو پریزیدنت نشید تو جوش معین نکرد گور نکن الهام علیف میدونی صدها تا مثال میارم که انا همین شکل قطعی خلاص خلاص انا 90 روز اعلانش نکرد بعد چی شید کو در چالبینی ها اشتراک کرد در خرکشی و در بزکشی الهام علیف اشتراک کرد این عکسی عادیه ولی در سیاست بود رو بعد حکیش نویده باشید بفهم قیاسش که میره با همو تمام. یا سوال من با تو دارم اکتد سوال کردی همین پیشوای ملت آدمی خوب بود همین خدمت به همین وطن ملت کرده سوال با تو اصلا من اکر محمد گل همین از تقریبا که همین چند سال 16 سال شد 15 سال شد من در همین سن 32 سالگیم در روسیه من نه خدمتی خوب شدیدم در خودم کی نه خودم دم نه خوب شدیدم در خودم نه بچه خلاص خیلی دیگه فایده نداره سلامت باشی برادر سلامت باشی یعنی که همه آدمی که وضعیت عمومی را باید که وقتی که آدم میبره گپ میزنی یعنی باید تو بگو که پیرحمان فیا تعریف کنی که نه آدم زورای خدمت داره سویت مونده است مهاجر مون کرده است جای کار مونده است پدر و مادرم تین جای هم 100% یعنی تو این که مردم بگن که آخه پیش طرفدار پیشو یا برو بگو که من مهاجرم 13 سال شد مهاجرای کارش نیافت از رحمانوف یعنی در وضعیت بیزی بعد میگه با خودم یگون خدمت نکرد بعد تو ضرر رسونده است چی خدمت کرد زن کودک در تاجیکستان تو در آسیا چی کنه که برای طرف فایده کاست هیچی یگون فایده نرسونده است چی لازم داره گفتی گپ وقتی گپ میزنی خب بیننده عزیز و گرامی برنامه ما حدود 3 ساعت شد ادامه دارد لایکاتون رو بگذارید تا سبب بیشتر شدن عددی بیننده ها شود افرادی که فعال هستن اکتیونی در چت حدود 37 نفر یعنی که کوشش کنید در نوشتن کامنت هایی که مهم هستند برای فهمیدن مردم آشکار کردن مردم یعنی که تو اینا مردم بیشتر ببینن و بفهمن در نظرسنجی اشتراک کنید 1122 نفر خب با همون نفر تاجیکستان بازنگزی است بله یه بار برادر گپ زدیم قطعی گفتیم که اگر وقتی که وضعیت تو میتونی فهمیدن نه ایسن نه اوسن میگوی یعنی که آدم میشه مزبزب یا تو طرفدار پیشوای ملت شه یا بگو که من یگون خدمتش ندیدم شما منافق گفتن همین گپ را درست میاد اما این همین دادن نوسا یا نه سوال دادن نوش روات چوف که بگرد خواهی این همی گیجود دا عقل اینم طوری میگیره که گفتی که باید نوس میکشه قطعی مردم صحبت داره منافق یا منافق الله گفته است که مزبزب نه ای طرف نه او طرف قطعی الله جنگ که قطعی من جنگ نکه ایره الله گفته است لا اله اولایی ولا اله اولایی یعنی من چی ای دین استفاده بردم برادر گرامی تو بگو که ای دین استفاده اینا چی استفاده بود بله منافق گفتی ها معنی منافق هم میدونی چی میشه منافق باری دیگر گفته سمت منافق مزبزب منافق چند نمود میشه یکی منافق اعتقادی میشه یکی منافقی یعنی که اعتقاد دن منافق نیست عملش عمل منافقه اما منافق اینه میره من چی بگم شوخی سوال کردی بس جواب بگم یا اینکه تو گفتی گپو ما امی 600,000 حدیث نشوندگی و ما 7553 حدیث
2600 حدیثی صحیح داره از بخوری کلان از یاد بدونم کو بگو کو امی کدام حدیث هم میدونی کو امی حدیثی انما الاعمال بالنیات امی سری حدیث سری کتاب ده بخونش مرحمت بخونش حدیثی چی گفتی انما الاعمال بالنیات و انما لكل امرئ منهم ما نوى توجیکی قطعی بگو که ما بفهم عربیش نخوندم توجیکیش خوندم گپ زده برای هر یک عمل انما الاعمال عمل بنیت است وابسته بنیت است در همین مورد اولین حدیثی کتاب است بله و این مورد گپ زد اولین حدیثی کتاب البخاری را من خوندم اکا گوش که درباره ایمان اومدگیه بابی ایمان خب حدیثی که صحیح همین 2600 حدیث صحیح کردگی سخن پیغمبر خدا و رسول دیس اومدگی فهمیدی اکا نمیدونم من قطعی خودت چی گپ زنم دیگه من باور که گپی که باید بزنم گپ درباره همین در همون حدیثایی که گوش که همون حدیثایی که تو خوندی در همون صحیح بخاری همین عملای پیشوای ملت همون مخالفی همون حدیثا هستن یا نیستن سوال مرحمت نه گوشت نمیکنم سوال جواب بگو همین عمل کردی رحمانوف همون کتاب امام بخاری را خوندی آیا با همون کتاب امام بخاری عمل کردای پیشوای ملت امام علی رحمان سازگار مطابقت میکنه یا نه سوال مرحمت گوش که خیلی چینک گپ چینک به آدابانه نک ما آداب رعایت میکنم شما را گوش میکنم شما ما را گوش کنین نکا بله الو من التیماتم نمون امی کتاب بخاری که خوندی عمل کردای امام علی رحمانوف با همون کتاب صحیح بخاری درست و سازگار میگیرد یا نه سوال امی قعادی کو تو من گوش کو تو گبزن التیماتم نمون ما را سوالتون نفهمیدیم که مقصد همین کردار رفتار همیوی مقصد درست میآید در چی حدیث های صحیح البخاری که مقصد به او گفتگی پیغمبر خدا گفتگی رسوندگی به مردم که چه رفتار کنن هم خیلی بله سوال ما میایه گوش کنین اکا گوش کنین همین در همین سوالتون من خیلی جواب میتونم گوش کنین اکا گوش کنین خداوند هم میگه صحیح البخاری هم آبشای خیلی طلب کار فرمان که هم جواب آیوخی نبای آدم به عقل این چیز هم میفهمه که هم جواب آیوخی من شما را گوش کردم شما هم را گوش کنین التیمو خودو باید رعایت کنین همین درمی حیات شخصی همه آدمی زود عمر به سر میبنه زندگی میکنه مقصد چی میکنه هر اون چیزی که تو میبینی با چشمات میبینی با دستات میقپی رفتار خلق انسانگری را میفهمی همه خیال است تی گبزه میگوی گب نزد تی گبزه ما گوشت کیسم اکه تو باید گبزه نه که ما گوشت کنم چی میگوی توکل به خدا سوال من همین بود در کتاب امام بخاری کارو کردگی رحمان و مطابقت میکنن نره تو با دستت میقپی بس دهنت میخری با گوشات میشنوی این گپا با رحمان و چیرتی با دوران و مردک این گفته سم که با چشمام ندیدم اما مثال عملای چیه با چشمام ندیدم اکا من تهمت کنم که من دیدم نه خالی شیدگه مسجدا را تا 18 ساله را بچه را نمیمونه در آمدن بیستک یه بار بیستک خلاص تا 18 ساله را مسجد یه منوت خواب که آخیم میگه که گبزه گوش که تا 18 ساله را کودک مسجد میدرویه سوال همینه تا کودک در تاجیکستان تا 18 ساله را در مسجد میتونه در آمده سوال پرسته اجازه نمیتیه پس همین کارش مطابق حدیثه یا که مطابق گفته پیغمبر خدا هست همین نابالی پشال وان گفته این افندی نقل داره ایره گپ گوش کردن زیاد یگان معنی نداره اگر ما بدونم که یه آدمی است که ادیقت نگپ میزنه گپش انگ اقلا نمو آدمی که عمل از ایمان یعنی که جدا میدونه ولی بازم گپش میزنی میگه او رحمان همین کارش غلطه همیشه همینطوریه
دیگه ای вообще گفتی که چون چی گفته است من بخاری را خواندم در دانش نوسه بخاری خوندگی بله استعفا رحمانو کبزه سلام علیکم و رحمت الله و برکاته آمدید با توضیح خوبی انشاءالله و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته بله ما گفتم بعد دو کتانی گفت دارم ما بعد بشتم کم برادر گپ زد گپ تا بگو قطعی چی گپ میزنی این گپی قطعی من گپ زدن نتونستی پدرها اوکی نالت ها اینا یا اوکی پدر از زینو تالت چه گپ پشتی و یا اوکی پدر دیگر چیشا میگیرم اوکی اینا در همین تاجیکستان همین نیده و همین کورشید میگه همه سازن همه نازن و یا چوپلوس دیگه برواندگه همه تنجه یکون گپ نیسته ما که خودم 16 سال تاجیکستان را رفته بود ایروی به خونگی و به دریم و بود اکم اومد سال 2015 و علم اومده بود یا 14 روسیه اومده بود تاجیکستان رفتگی نبود برای نطوری ما کواتران میشتیم گفت تو یا خونه نکنم من نمیرم 28 بود زن نداشت تو خونه نکنم زن نمیگیرم بازی همی خیلی که مثلا خونه نداشته باشید در تاجیکستان نمیگیرن با بیمونو هم خیلی زکام موندگیم خلاصه اگر همه اساس کردیم همه چی کردیم رویش کردیم زنگیری من خودم هم جنیم نیدم نیاد در هفتش دوری کردن هستم ویدیو موارا همش هستم ایراپورت میبروه با آدمای استریچر نمیمونم دوره ایراپورت دوران استریچت کنم آدمایی که نه ویرسی هم میایم در بیرون استیکلا پشکم کامیرا کدرگه یا لباسای وینیدار میای اول با پیش هم میزگره بوس میکشه رنگ هم سگوی بوکش یا تایدگه پالتو داره پالتوش رنگ دکترای میای کتیش سلام میکنه میکشه میبرش ما با همون دو روزا کمونا ندیدیم سه امروزه شاید خبر شیفتیم در بوب در بردیانه کجا فش تانکه در اونجا پرای ککنی تلفونش دو روز دستی هم نبوده گویا محمد اقبال تماشا میکرده گویا گروه 24 تماشا میکرده گویا کتی چیزا بوده کروچی با الله قسم 15,000 دلار دادگی 15,000 دلار دادن که سرکش نتیم ولی اما هم در تحت نظارت ای باکیدن کیجا تا همه تو سوزن کیجا تا همه تو سوزن ما یا به خونه و به در بده ما ده که زنگیری روی کرگی بده ما او پلا در این رسیه شو نگوسته روز نگوسته ما کار کرگیم زن تبگم را همونو من با هم شیری مدر قسم خودید هم شیری مدر سالون کرم به ایمو پدانالا در رسیه میدونی شو میبرای 33 گرادوس خمی که کون تا سوخته میگیره کار میکنی کیجا تو بوده آدم 16 سال رفتگی نیست در وطن به قپن برن ستاتیای تروریستیش بزنن و گراجتش کنن در عدلو برن بزنن شو 15,000 دلار دیگه تریبل کنن کیجا تو سوزه انا میره میگن سوزه پیشوی ملت آدم بزرگه بسیار کاری خوب کرده ایسه بر پدرش نالت اوقی پدره همه سوزه آبودی تاجیکستان همین باشه ما اخی آبودی بیزورم من همینا 8 سال رفتگی نیستم وطن من در وطن نبودم اینا من برم همی میکنم ای ازبکستان وطن میگیرم در اونجا اگرنه خونه کنیم جای اون که سایکلی پرایویت جوز کنه میکنم ازبکو را میپرسی قرغیزا را میپرسی شما دمام خیلی میگه ما در خیلی نیست میزگری میره آدم میره میگه با 16 سال رفتگی نباشن در طور سرش پند چی میچوشن در ایراپورت آمدن که وطن آمده بعد 16 سال در وطن ما هم 15,000 دلار دیگه تا میگیرن الله خود تو کنم پدانات بیمونو آمین سلامت باشی برادر واقعا دهشت است چیکار کنیم و اینو واقعیت نمیبینن کورن یعنی میبروین هدف پدانات دوام بکنیم الله مهربان جانش گوز برای خیروزه را برامده باشه که ای بشتایی بی پدانات ولادینات ما خلاص شیم ای فرعون زمین ما خلاص شیم ای الله مهربان امیره نیست که روی زمین وحشه ریشش نیست که ما اولاد گشنش رست کی نبینیم شو بزور شدم ای 10,000 تولد شدم تا حاضر رحمانو 100 تا پرزیدنت دیگه دولت ها علی شدن وای چطور رحمانو شده اشمو با همون جنگی 93 95 98 بیای اما همه برای و دف شوا به زور مایمی
واقعا درسته. باید رحمانوف هر چی تستر از سر این ملت دفع شود تا که این ملت یک نفس آزاد بکشه. درسته برادر. کجای ما الله نگهبان باشه، خدا نگهبان باشه در پناه الله. سلامت باشه. خدا حفظ کنه باشه. خدا حفظ کنه. ان شاء الله که وقتی نهایت رژیم است و نهایت رژیم همین حالت ها را داره. خب 1165 نفر در نظرسنجی اشتراک کردند و 90% اوزداده ها رستم از رحمانوف بدتر است و 10% میگن که رستم از رحمانوف بهتر است. یعنی رستم از رحمانوف بهتر میدونن 10% مردم. 511 نفر در گذاشتن لایک ها کوتاهی ندارن نکردن. الله برکتون بده و اون چیزی که باید ما و شما انجام بدیم ان شاء الله که انجام میدیم. فعلا یگان نفر در یعنی که برنامه نیست. اگر برادرانی که صحبت کردید نه ولی افرادی که یعنی که میخواهید صحبت کنید مرحمت. خوب خیلی خوب. خوب بله بیننده عزیز گرامی، واقعا هم چندین معلومات های جالب از هر قضیه های گوناگون برای ما الحمدلله که رسیده ایستاده است. مردم یعنی که در حالت های خیلی عجیب و غریب قرار دارند. واقعا هم خوب دیگر این حالتی چندین حالت های عجیب و غریب دیگر هم روان کرده گیان. ولی نویسید یعنی که هر چیزی که روان میکنید معلومات دربارشون بیشتر بنویسید تا اینکه بتونیم در اون مورد صحبت کرده. بله سلام علیکم خطاب. سلام درود استاد. دوباره من در اومدم یاد گپام بود بروردین. همون مقامدارایی که من میدونین من همون شما محمد گوش کنین کسانی که من میشناسین این همین لعنتیایی که ظلم بالوی کمی کدوم و ایمان میکنه فوتو کنین در همین استاد محمد اقبال روی کنین. همین گارانتیای که بعد همون اولادان دم همون تمامی مردم تاجیکستان دم چی گفتن خوشتون در سرتون گیرین که لعنتی یگون رحمی نداره فوتو کنین چی وای میکنه نونویس کنین همشه همین استاد روی کنین گارانتیای فهمیدین. بعد ایجا یادو گپام موند فراموش کردم چی گپ داشتم. خلاصه گپ همون مقامدارا دوز من وای ما فراموش کردم. همون مقامدارایی که میدونین من همین استاد گارانتی. بعد من گفتگی باری فراموش کردم. من با طریق واتساپ با طریق یوتیوب و منبر موجیر من نیفتین همون شعر و شکرالله سعداللهویچ کورکنی دولتیه انامون من کتی هوای گپ زدم من همین خیلی یفتن. من کورکنی ارگان کتی گپ زدم هوای من فروخت. فهمیدین شما نترسین لایک یک لایک موندن میترسین. من پروستا یک دقیقه همون یک نفر میدر اومده برای ما 200,000 در کره یعنی که ما باید که автомат بخریم ما باید که رئیس جماعت را بکشیم همتری همه پدوات کردن می دیگه ایزنگ میزنه 200,000 یفتن در کار دادن در کار انا یه آدم گفتیم ما آدم کش نیستیم ما تری کارش ما گفتیم ما تری گپ نیستیم ما تری همچنان که از خطی برآمدن. بعد خیلی فهمیده شد که ما دیدم گپ زد فهمیدم که یو چی ما تری کارو بابشه وقتی که گپ میزنن مقامات دیگه این مردم ها میبینی زنگ میزنن امید چند کس از این در و در برآمدن به هر شکل دیگه یا هم میبینن کدومی گپ میزنه یگون خیلی چیز دیگه همین در رو اومده میشن. هزار بار میگم تون یعنی که امنیت به هر شکل ها کار میکنه به خاطر پرابلم کردن به خاطر همین کارا مردم بسیار بعد پرابلم میکنه. یعنی همین چیزا را انا کو استاد ما گپ گم استاد نگو دیگه اگون گپ نگو. همین وقتی که هر یا آدم نه یک گپ گم فراموش نکنه فراموش نترسن گفتنی. من چی گفتنیم مردم گوش کنه من همین لایک و شما که می نویسین گپ میزنین هیچ وقت مقامدارو نمیفهمن. پروست من کتی هم مقامدار اینمی کلاخر کتی من گپ زدم اینمی کلاخر من فروخ من
لعنتی کو قاوش میکنم. بعد منم اناکو استاد ما چی گفتنیم، منم میخوام از من پلن خدمت میگم، منم اناکو پرزیدنت شدن میخوام استاد. میدونی من چیکار میکنم؟ اگر من دا اوستین منم شما محمد، من اکونومیکای تاجیکستان والله بالله تالله قسم اگر کسی وقتی که همون زمانش بیاید اکونومیکای سوهای معارف اقتصادی تاجیکستان 100% مستحکم میکنم. همو کسانی که مقامدارایی که ظلم کرد بالای مردم، همو وقتی که دولت در دست میشد همو مردم در وای میشن، محکم میشن، محبس میشون، در اختیار مردم داده میشه. فقط که همین نمرن، مردن آرزو کنن، در اختیار مردم میشون. بعد علیم و دانشمندای همشه علیم و دانشمندای همشه ایدگر دولت میبیارم همشه کلان انشالله با امر خدا. اگر که من در اوستیان همین نان در من، نان قوق در من حرام باشه، خدمت همین نان در من حرام باشه که اگر خدمت برای مردم نکنم. بعد بیزنسمن توی که با قوتن هوایی زمین همین خیلی به پول داده میشود. زمین چی زباد فابریکه که میسازن یکم سال 20% میتین، وقتی ساخته شدن دویم سال وی دولت دویم سال 50%، سیم سال 80%، چهارم سال 100%. بعد مردم نکیم همو معاش کنکریتنی تو 4 سال معاشونه دولت دیده میشود، تو 4 سال معین میکنیم که چند معاش نه سال تقریبا میکنه زندگی مردم خوب میشود. بعد سوهای تیبا کنکریتنی با درجه اولی مستحکم میکنم و اینیا. بعد ایجا برادر شما احمد خدت با ایجا کارهای هسته که دولت برای مستحکم کردن، کارهای هسته که من خودم میدونم. خدمت برادر گرامی برنامه پرزیدنتی تنقل کیسه انشالله که برنامه پیش از انتخابات شد حتما در تلویزیون تورستان ببرو گپ میزنی انشالله که مردمی که هستن آواز میتین همه آواز میتیم. سلامت باشه نر خداوند با او روزه رسونون. اولی اول خرسی نوزاده را فوزش تقسیم کردن کنه، ولی اول ما رحمانوف باید یک طرف کنیم بعد تو قضیه او طرفش میبینیم. پرزیدنتی به من هم نصیب کنه اگر تو استاد اداره کننده خودت میشوی. پروسه یا خیلی کارهای کس من باید کنم، اداره کننده خودی تو میشوی استاد. یا خیلی کارهای که هست که سلامت باشید برادر کی سلامت باشی بارک الله. برادرها خواهش میکنیم و گفتیم برادرها که ما هدفمون اولی مبارزه بردن، اولی تو گفته که این برنامه پیش از انتخاباتی را کاری آسان نیست، ولی انشالله در تاجیکستان که رفتیم بعد برنامه پیش از انتخاباتیتون انشالله که پیشنهاد مردم و ملت میکنیم. خب بله عبدالرحمن بفرما. السلام علیکم و رحمت الله. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. حضرت میموندیش گپ میزد آخه بسیار بیچاره. ما گفتیم سوالش میکنیم که ما گفتیم سوالش میکنیم که مردم ای دستاشون مگزیناشون گرفتگان، زمیناشون گرفتگان، اونا چی میشود مقصد؟ شاید که یکم این پرزیدنت زور خدا خواه انشالله که پرزیدنت شود خدا خواه همه را میگردونه میتیه. بسیار بستری ملت ما ظلم شده گه. اونا ما نفرایی که عدتشون بیزنسشون گرفتگان، زمیناشون گرفتگان، خونه هاشون گرفتگان، ای خونه هاشون به خونه کردن. بعد بسری اونا چی میگه؟ یک نفر برادرش بردگیان بعضا زندانی کردگیان، یا نفر بردگی قتل کردگیان. اونا چی میشوه؟ مقصد اینا وستنوید میشوه با ابسرات بس توفیق باش برگردونده میشوه. ختم با پرزیدنت آینده ولی سوال نکن، ولی کم نظر تا بگو چی گپ خبرهای ولی بیا مونه که او نظرهای این چیزای پیش از انتخاباتی پیش از پرزیدنتی را ازی که گپای امروزه اونا بزنیم. گپای امروزه همین که فقط دوزی امتا بچه ها مسکلاشون سخت کدگی فقط دمدیم ما میکنن. همه دیگه ما رو میشناسین میدونین. بزای آلمان همش میشناسن، ای پیشمون هم میشناسن دیگه، ای دوری رو هم خیلیش ای 6-7 کیلومتر دیگه میشناسمون. خیلی چی میره خونه ما رو غم میتین. ولی این روز یه تجزنگ زد که الحمدلله با برادرای امنیتی خیلی قطعی رنگ انسان گفت میدنن.
چخچق میکنه میگه که چی کاریگری در همونجا که مقصد نه برادر اکا گفتنیم در اوجا نه گفتنیم که هیچ کاریگر ساختمانچی هم اینمی زور مون منم آمدن پرزیدنت شموخی بس خیلی تو بگو منم پرزیدنت شموخی ای ابا نه چاگم دیگه حضرت دیگه چیه ده ما چی کاریگر ما یا ساختمانچی همت پریکراس نمیدونین صورت هم رویتون کردم ویدیوی جای کارم رویتون کردم ویدیو چیز ویزو فهم کرده نشان تون دادم بعد میگه کار ساختمانچی چی کار داری به همین کارو آخه برادر در همین تاجیکستان هیچ که در وظیفه خودش کار نمیکنه برام قما گفتیم با ما دام بین دیونگالا بدریم دیونگی کنیم دکتر آدم کشی میکنه در تاجیکستان ملیسا کارش طالبندگی های گایشنیک طالبندگی های ایرو هم در وظیفه خودش نیست یک آدم باید که بیچاره معلم باشه در یک مکتب در روسیه عربه میکشه اگر که سوالت همی بود یک آدم با بهای 5 خواندگی دیپلمی سرخ داره در روسیه عربه میکشه یک آدم در هیچ جا نخونده در تاجیکستان یا وزیر ما دپوتات نگفتم یا وزیر یا که رئیس یگان رایون های نامش نوشته نمیتونه رئیس های او که دیپلمی سرخ داره چی های عربه کش های در روسیه این وظیفه ما یک نفر باید ملیسا باشه بیچاره ملیسا نیسته در کجای رفتگی مردی کار های انا یک نفر دزای ملیسا های اینمی جواب سوالی تو برادر هیچ که در وظیفه خودش کار نمیکنه در تاجیکستان با ما را گفتیم ما را همین دولتیم ما هم دیونه همون دولتیم ما هم در آمدیم یا هرچی گفته است اینجا چی میکوید میگردیم برادروی ما را میبرین چی به اذیت میکنین مشکل شما قطعی ما شما کو هم شماره تلفن ما را دارین زنگ بزنین قطعی ما گپ زنین من قطعی یگم تا شما مشکل ندارم چی اوجا اذیت میکنین شما یا فرد شما خیال میکنین که همه دنیا همه خیلی هست که تا آخری عمر همه میمونن فقط در همین سری وظیفه و شما در اونا بزی میکنین مثل بز زندگی میکنین رنگ یک پیش کوری هر کدومت که توغری آمده است برده زندانتون کرده اما تا وقت ساعتون میاد شما را خودتون زندان میکنن هر یک کدومت وقت ساعتت بوچیده است زندانتون کرده است اما با وقت ساعت خودت رفته استین با یگام تا خوبی نیست ما فرزند انا همو دولتیم هر یک خونمون رگمون پوستمون موی سرمون همه با تمام ناخون و با تمام قطره خون ما فرزند انا همو دولتیم هر ظلم میشود که ما را میبینیم و اگر دل ما هم نمیسوخت ما هم ممکن که هیچی نمیگفتیم همون نه چی یگام جای ما درد میکنه که ما میخیزیم گپ میزنیم زور ما نمیرسه که دیگه هیچ کنیم با همین لقیدن میگیریم ایدو ما فرزند انا همون دولت ما با دولت یگام خیانت نکردیم والله قسم ما با دولت هیچ خیانت نکردیم هر وقت قطعی کدام امنیتی گپ میزنی حتی در اروپا قطعی سفارت تاجیکستان گپ زدم اگه میشناسین ما دیگه بفورتون هم میگم نفورتون قطعی سفارت تاجیکستان گپ میزنی یکم کلمه‌ش هم تروریست دیوم کلمه‌ش هم تروریست سوم کلمه‌ش هم تروریست در پیش ملیساهای پلیسای آلمان قطعی 6 تا گپ زدیسته ایزون هم میکشه که سبحان الله ایزون هم میکشه که چی با ما باید همه هموطن ما در پیش پلیسای آلمان تروریست بگم یا بار دو بار 3 بار 4 بار ما تا حال یک بار ایدهن یا بیگناه در حق خودم همین گپ نفهمیدم 3-4 به شرف میبرویان در پیش همینا پس میزنن با مورا که تو تروریستی با 4-5 تا بزی به ناموس شیطان میروند در تن قلانه توی و میدرویان میشنن گپوی ما رو زبط میکنن گپوی ما رو شما دیگه زبط نکنید کلبزو چینام دورالیا ایقا سباک جمع شدگیان پیوند تاجیکانی آلمان سگالی که مرا میشناسین ویش که نمیشناسین نه میشناسین اگر کونشون هم که بخرین شما گوهاشون هم که بخرین فردا شما خواهین ملت میشین
فردا همه شما خواهین ملتین. ولی با چند تا میدونم کاراتون چیکار کردین. اگر که کارو شما را نقل کنیم والله قسم حاضی ای همون ششم عدله یا که ای اوباب شما را خودتون خواهین میگن اینجا با بزوری کشیده میبرن تو. بشینین ضبط کنین خوش رو چلیکاکاتون ایتاری وازلین کنین بنویسین تلفناتون در پیش تو مونه اچکیوتونی قایی ضبط کنین ناوشنیکاتون در گوشاتون با حضور. اگر که شما چی کاری کردنیم فقط هم جان ما را میگیرین تمام که همین جان دیگه برای ما یگاه معنی نداره هیچ ارزش نداره. فقط در آینده این ملت شما خائن میمون. خائن بود در تاجیکستان دیگه خائن نمیگن. بز بچای بز اوتای بز دودری بز اکای بز شما دیگه هفت پشتون آنها میخیلی میره بز فکر میکنین دنیا به صحیبه یا میخیل میگه تو چی کارگری والله قسم قطره با قطره خونم فرزند انا همو دولت های من هیچ بگونه نیستم در تاجیکستان. انا همین مشکل بود که امروز شما خواستین ما را خواهیم برآوردیم. یک کمی که اگر بگونگی ای تاجیکی میدونستم تماما گپ نمیزدم چون برام هیچ ارزشی نداشت. کمی اگر ما خونم مسلمانی نمیشید و تاجیکی نمیشید تماما ما همینجا نمیدرمادم گپ نمیدونم خدمت در بالا نمیماندم. 100%. این بزرگ ما مشکل بزرگ شما دیگه در کار هم نیستین دیگه خودتون لبای خونتون هم که بفروشین شما ما را سیاه کرده نمیتونین کلبزو این با شما های مقصد چند قیه که شما زیاد دروغ میگین با میرین او فلان کار این دروغ های شما درد سر خودتون میشه و ای پیش خودتون فانتاستیکه زیاد نکنین. هرچی در هر کنج خدا زده ها اومدین همینجا همت بز شدین همت وقتش ده در پیش ما با حقارت هایی که شما میکدین او گپای شما را ما گفته نمیتونستیم. او گپای شما را توازی را ما در خود ما اجازت نمیتیم. ایمینه همی بزایی که حالی در همی آلمان جمع شدگی هم حقارت های شما میکدیم ما نمیکدیم گپا را او وقت ما درجه نمیفهمیدیم چی گفت. همی مسئله نواری که مسئله نامه که حرکت اصلاح خان با تمام برادرای یعنی که مخالفه و جامعه شهروندی و گروه 24 و یعنی که شرافالدین گدای حرکتی جنبش اصلاحات و رشد یعنی که یک نامه های با وزیر خارجه آلمان و با وزیر خارجه لهستان نوشتیم. یعنی سفیر بسیار در حالت وزمین قرار گرفته است و گفته است که ما دستود میتیم مرحمت دستود بتیم با توسط بزغالاش که با بچه ها فهموندن تو بچه ها بگن ما همون قرار انتظاریم که همین سفیر در یعنی که سود بتیه همین بچه هایی که سفیر به همین چیز ما یکون اتهام نکردیم ما چیزی دلیل داریم گفته سیم تر ما به دلیل تر نگفتیم. ای تو معلومه که کی در روسیه چیکار کردی وقتی سفیر بودی قطعی کی کار میکردی خیلی آدمی همه تو زندگی نومد معینه اون نعمت زادت هم همون ترای امیدم همه گفتی گپات کارای شما معینن در پیش ما چی گفتی گپات بزغالای دیگه اید که در آلمان هستید دلای شما ای ملات ای قاریت ای اولیات ای گفتی گپات بیفشی داعشی همه معلومه که شما کیه. با همون خاطر ما تهمت نمیکنیم ما وقتی که یک چیز میآموزیم بعد در مورد اون کار میکنیم کارای ما یعنی که بیفایده و تهمت نیستن تو نامه کردنی تو بعضی دیمو شکایت کردنی دستود ما هم همون چیز انتظاریم که تا همون یعنی که شکایت دستود ما را بکنیم و بسیار هم خرسند میشیم ای کاری که تسترکش بکنیم تیموس یا ادوکات بگی 5-6 هزار بته دستود بته ما را تو اینکه ببینیم هر روزی قضیت باستاب شوه هر روز یک سیت میدونه که 5-6 سال دوام میکنه این سودی یا گفتی که با رحمان رو میبره یا گفتی که با میگه تمام یعنی که بعد میدونیم با چی گپ میشه. ما انتظاری همین کاریم که همین کارا بکنی دستود بتی بسیار انتظاری همین همین یک جای عجیباته که خیلی همه سفیر خائن نباشه در وقتی که در مسکو بودی تمام تاجیکا را فروختی ایزد امون شب و روز یک خیلی تاجیک ایدمش پدرش نمیدوه
والله قسم یا خیلی تاجیک ایدمش پدرش ای تاجیکستان خشش نمیته بخیزه پیش پسرش بیا که ایا عدل ببرورش ایزاد اما شب و روز ایدمی تاجیکا میدوید گرفتی فروختیش تو چه خیلی خواهی نیستی تو یک بیناموسترین نفری همین تاجیکستانی تو شهروند آلمان سفیر تاجیکستان شهروند آلمان سفیر کشور لهستان تو چه خیلی خواهی نیستی تو تمام مسیر اسرار تاجیکستان در آلمان و لهستان و روسیه میفروشی تو 100% خواهینی توی خواهینی اساسی توی ما ای تاجیکستان نه سیر میدانیم نه هیچی که در اینا بفروشیم خستیم اومدیم اینجا تو ما را گرفتی خواهینی اعلان کردی در حالی که خودت تو خواهینی تو بوده که فرزنده این ملت فروخته بردن با سالهای زیاد زندانیشان کردن بله پس چی خیلی امروز تو خواهی نمیبرویم ما خواهی میبرویم تو بوده که این قدر نفر ای آلمان با تاجیکستان چی شد اخراج شد چی خدمت کردین در همین چند ساله که در روسیه بودی چی خدمت به همین ملت کردی یک پاسپورت که در تاجیکستان $100 میخریدنش مردم تو در روسیه تا 15,000 روبل فروختیش امامالدین ستاروف خائن ملت تاجیکستان آینده وزیرش دادم بگی تو یک پاسپورت در یک شهروند تاجیکستان 15,000 روبل فروختی در حالی که در تاجیکستان $100 بود بگیم 700 سومون 800 بازی 19,000 رای 19,000 رسمی 19,000 پاسپورت تخلیت داری نه 19,000 بسپور اگر با یگان سگ باشه قرار است 30,000 50,000 هم پاسپورت رسمی است که را فروخته سن در آلمان یا پاسپورت تاجیکی را تو $15,000 را فروخته سن یک وزرشن نراد اینه که 200 روبل باید نمیستاد این حق سفارت که به پول ببراره در شهروندش بده 3,000 تا 5,000 روبل میخریده کش بله 100%. چی خیلی تو خواهی نیستی این خیانت به ملت نیسته 100%. چی باید او باب چی باید را فیراد نمیکنه که برای چی تو ملت ظلم میکنی در کشوری بگونه تو باید با ملت خدمت کنی چی باید ظلم میکنی برای چی او بابی را فیراد نمیکنی برادرای که ما را زنگ میزنین ما را میپرسین برادرای ما را ظلم میکنین برای چی اینی خائنا را نمیبینین یک کمپیر میروه ای ظلم و ستم میگریزد ای تاجیکستان ای بنوایی میره در روسیه رهروک میشوه وقتی سفارت تاجیکستان یگان کارش میغلطه میره ای همون کمپیری رهروکی که 15,000 20,000 اولیگ معاش میگرفت 5,000 روبل شه میگیره چی با برادرایی که در اوباب در امنیت شدگین برای چه اینا رو فیراد نمیکنین مشکلی ما فقط همین یک گپ زدن ما آدم نکشتیم ما زمین وطن نفروختیم چی با اینا را فیراد نمیکنین که چی برای چی ملت در کشورهای بیگانه ظلم میکنن سرشون از کجا اینا میلیون دلار جمع میکنن بله 100%. وقتی که در روسیه بوده میگفتن که مرده تاجیک پرزیدنت با کلا گرفتگی باید به پل به تاجیکستان برده شود ای مسکو 70,000 روبل تا سفارت نمیگرفت مرده ترویی نمیکرد تاجیکستان اینا برای چی اینا نمیروند تاجیکستان برای چی اینا را هیچ کس پاسپورتی نمیکنه برای چی اوچه امامالدین ستاروف عدل نمیروه برای چی برادر امامالدین ستاروف تا عدل اوباب نمیروه امنیت نمیروه این خیانت نیست یک مرده تاجیک باید به پل به وطن برگشته شوه با همون پرزیدنت تاجیکستان خیانت حداقل به ملت نکرد با گپ پرزیدنت خیانت نکرد پرزیدنت میگه به پل آورده شوه امامالدین ستاروف 70,000 میفروشه یا مرده را در تاجیکستان 70,000 روبل بود او وقتو ولی ممکن 70,000 بازی 110,000 رای میدونی بازی 110,000 همین عجایبات هایده همین جا برای چی اونا خواهی نمیشوند اینا که گپ پرزیدنت هم میشکنن سخن پرزیدنت هم میشکنن برای که او پرزیدنت خودش ایو پول میگیره آزاده ای هر یک کنسول و سفیر مخصوص پول میگیره اینا میدونستی
هر یک کنسول سفیر با آزادار مخصوص دلار روی میکنن. اینجا دشمن ما میشیم یا که اونا بعد که اینا او کارو میکنن چی خیلی مردم پرزیدنت بد نبینه، آزادار بد نبینه، رستم بد نبینه. اینا چی میگن ای بالا اولویا. بله. خدا هر کسی که رفتی رسیدی یکم به ملت چی کردی ظلم کردی. همین 2 روز در مردم در آلمان پاسپورت کردن باید که تعریف شده دیگه در آلمان تعریف و توصیف سفارت در آسمان باید که سر شده که فروختن بزمزه گفتن یاش آدمای خوبن و یاش آدمای خوبن، آدمای خوب پاسپورت دیگه نرشد در آسمان کردن. بزاکا خوش گوش کنه، خوب گوش کنه شما را گوشات این طریف ورم کنه. فردا انشاءالله ما میریم تاجیکستان. ما 1000% امید داریم که میریم تاجیکستان با سری بلند. تاجیکستان ایما بگونه شده نمیتونم، ما تاجیکستان بگونه شده نمیتونم. تاجیکستان دولتی ما با تمام رگ خون با تمام پیوندم تاجیکم. سلامت باشی برادر عبدالرحمن، بارک الله، الله حفظت کنه و خداوندی ملت هر چی تیستر نجات بده از ظلمی بدبختی رحمان و فی پلید که مردم به حالتهای بد آورده است قرار داده است. خوب واقعا وضعیت به همین حالت ها هست. بله دیگر گفتی گپا بیشتر گفتن و بله. عبدالله بفرما. عبدالله میکروفون گیرونه گپ زه. عبدالله گپ میزنی؟ صدا نمیدونم. خوب عبدالله نمیشنوم مورا. خوب عبدالله نمیشنوم مورا. بله خب واقعا هم زنگای واتساپی خیلی زیاد اومده است، بخشش زیاد که همه نمیتونیم جواب داده. در وقتی برنامه چون یک از گپ میزنه، وقتی برنامه امکانی جواب دادن به همه نشد. ولی خب دیگر از تاجیکستان قریب یگان 70 زنگ اومدگی. خب اکثرش هم چاپلوسا در یک وضعیت خیلی یعنی که گفتی گپا بیزیب قرار دارن، واقعا در یک وضعیت بیزیب قرار دارن. چون که وقتی که رحمانوف اگر اگون گپ شوه دیگر گفتی گپا کپا سختگی های و همون خاطر دیگه باید مردک یکان رحشه ببینه دیگه. خوب بیننده عزیز و گرامی، امروز برنامه ما تقریبا تا همین جا به پایان میرسانیم و برادرانی که در گذاشتن لایک هاشون کوتاهی نکردن 530 لایک ماشاءالله بهترین، یعنی خداوند برکتون بتیه. لایکاتون رو بگذارید. 1264 نفر در نظرسنجی اشتراک کرده است ولی الحمدلله 90% مردم رستم از رحمانوف بدتر است، ولی 10% رستم از رحمانوف بهتر است. 10% مردم یعنی که بر رستم گویا که آواز دادن و 90% مردم یعنی که مخالف آمدن رستم بر قدرت هستند. خب در پادپیست کردن به شبکه اصلاح کوتاهی نکنید و در تلگرام اصلاح همچنین و همراهی کردن کمک های خودتون به اصلاح یعنی که قطع نکنید تا اینکه بتونیم در نهایت وقت هایی که ما قرار داریم کارهامون رو باید انجام بدیم و اگر ما بخوایم هر روز برنامه ها نشر شوند پس باید برادرانی که در هر کشورهای گوناگون دنیا هستید همکاریتون رو با اصلاح قطع نکنید تا بتونیم کارهای بیشتر و بیشتری را ان شاء الله که با هم انجام دهیم. خوب در آخر برنامه دعا میکنیم که الله سبحانه و تعالی در این ماه مبارک و در این ماه بزرگ شعبان دعا میکنیم که خداوند موفقیت و پیروزی را برای ما و برای ملت و مردم تاجیک نصیب و روزی بگرداند. الله سبحانه و تعالی همه آن آرزوهایی که پدر و مادر این ملت، فرزند این ملت، دختر این ملت، جوان این ملت دارد خداوند به همه آرزوهاشون برساند. الله سبحانه و تعالی تمام مشکلاتی ساخته و صنعی که این رژیم برای این ملت می سازد و ساخته است خداوند این مانعه ها و این سدود را از سر ملت و مردم بردارد. الله تمام زندانیان بیگناهی که در زندان های رژیم منحوس رحمانوف قرار دارند خداوند زندانی های بیگناه این ملت از زندان های
سیاهچال‌های رحمانوف که واقعا بیگناه هستند در زندان قرار دارند. الله سبحانه و تعالی تمام زندانیان بیگناه این ملت از زندان‌های رژیم منحوس رحمانوف آزاد بگرداند. خداوند تمام این ملت به همه آن آرزوهای دیرین خود که داشتند خداوند به آرزوهای دیرین برساند. الله رحمانوف هر چیز زودتر آشکارش بگردان، یا جانش برآمدگی باشه، یا اینکه کار نشویم شده باشد، یا اینکه هر حالت پنهانی که میخواهند بکنند خداوند این حالت پنهانی را بیشتر و دورتر دیرتر دوام نتیان تا اینکه این ملت بتواند بفهمد. و اگر الله سبحانه و تعالی این پیربوزبله احمق منحوس پلیده از قدرت دور کردنی شد، خداوند این قدرت دیگر به این عائله کثیف و پلید واگذار نکند تا اینکه یک نفر از این ملت و مردم صالح باشد و در فکر این دولت و در فکر این ملت باشد و بتواند کار برای آینده این ملت و این دولت انجام دهد. سبحانك اللهم و بحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك و اتوب الیک. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.